خاطرات ترسناک شما پارت 21. دیگه احتمالاً تا الان میدونین که جریان این سری از ویدیوهامون چیه. برای همین بیشتر توضیح اضافی نمیدم. فقط برای کسایی که دوست دارن خاطرشون توی قسمت‌های بعدی باشه. میتونین داستان حالا خودتون یا اطرافیانتون هر کدوم که هستو برام از طریق اینستاگرام بفرستین که آدرسش اینجا هست، یا توی کامنت‌های همین ویدیو بفرستین، یا هم از طریق تلگرام که اونم آدرسش این پایین هست اونجا هم میتونین بفرستین. اگه عکس و فیلم و اینا هم براش دارین اونا رو هم ضمیمه کنین حتما، خیلی خوب میشه. ضمن اینکه اگه ویدیوهای خاطرات ترسناک رو دوست دارین حتما لایکش کنین، و اگه توی کانال من سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین و زنگوله کنارشو بزنین روی آل که هر وقت ویدیو جدید گذاشتم ازش باخبر بشین. بعضی وقتا ممکنه ساعتاش به هم بریزه، برای همین اگه زنگوله روشن باشه میتونین هر وقتی که آپلود شد سریع ازش باخبر بشین. دیگه طولش ندیم، شروع کنیم دونه دونه این خاطره ها رو با هم دیگه بشنویم. سال 1367 و موشک باران تهران بود. 9 ساله بودم و برادرم تازه 1 ساله شده بود و مثل خیلی از اهالی تهران من و مادر و برادرم هم رفته بودیم شهرستان خونه پدر بزرگم که از موشک باران در امان باشیم، تا اینکه یه روز آپاندیس مادرم عود کرد و عملش کردن. وقتی مرخص شد پدر مرخصی گرفت و اومد پیشمون، و چون مامانم بخیه داشت من و داداشم پیش خاله هام میخوابیدیم و بابا پیش مامان که حواسش بهش باشه. خونه پدر بزرگم خونه بزرگی بود و 4 تا اتاق خواب داشت. مامان و بابا توی کوچکترین اتاق خواب میخوابیدن که پنجره رو به حیاط داشت. 3-4 شب از مرخصی مامان گذشته بود که یه شب با یه صدای جیغ وحشتناک مامانم همه از خواب پریدیم. رفتیم توی اتاقشون و دیدیم رنگ مامانم مثل گچ سفید شده و چشماش از حدقه داره میزنه بیرون. مادر بزرگم بهش یه لیوان آب داد و بابام هم دستا و پشتشو مالید تا یکمی حالش بهتر شد. بعدش برامون تعریف کرد که چی شده. گفت از خواب بیدار شدم، چشمام بسته بود که حس کردم یه بچه دستشو گذاشته دستم. فکر کردم مجتبا، یعنی برادر کوچیکتر منه، و دستش کوچولو ولی خیلی خیلی سرد بود. دستمو بستم که دستشو نگه دارم و گرمش کنم، ولی دیدم دستش لیز و لزج بود و سریع از توی دستم کشید بیرون. همون لحظه یادم اومد مجتبا پیش من نیست و توی یه اتاق دیگه است. تا چشممو باز کردم دیدم یه بچه سفید خنده کنان دوید سمت پنجره حیاط. لخت بود و صدای پاهاش خیلی بلندتر از چیزی بود که به وزن و اندازش میخورد. همون موقع جیغ زدم. مادر بزرگم اینا گفتن چیزی نبوده، خواب دیدی، توی جراحی خون زیاد از دست دادی، و براش به رسم قدیمی ها طلا تو آب زدن و خوروندن و یه چاقو گذاشتن زیر بالشش و نشستن بالا سرش تا بخوابه. بعد از اینکه خوابش برد همگی رفتیم بخوابیم. درست یادمه با صدای جیغ بلند بعدی که پریدیم صدای اذان صبح می اومد. دوباره رفتیم توی اتاقشون، ولی این دفعه مامان دیگه نمیتونه صرف بزنه و خیلی طول کشید که حالش کمی بهتر بشه و فقط اشک میریخت و اشاره میکرد. هوا روشن شده بود و بابام لباس پوشیده بود که مامانو ببره بیمارستان، که بعدش کمی حالش بهتر شد، زبونش باز شد و شروع کرد به تعریف کردن. گفت من کامل خوابم برده بود، تا اینکه یهو انگار یه چیزی از بلندی افتاد رو پاهام. از خواب پریدم و نگاه کردم و دیدم یه زن قد بلند پایین توشکمون وایستاده توی تاریکی. میخواستم جیغ بزنم ولی نتونستم، انگار که صدا نداشتم. زن خم شد روی صورت من، صورتش خیلی نزدیکم بود، چشماش زیادی کشیده بودن و من احساس میکردم انگار که چشماش سفیدی نداره. همون لحظه اون بچه که هنوز روی پاهام تکون میخورد و برداشت، و وقتی میخواست بلند شه چشمم افتاد به گردنش. یه گردنبند داشت. گردنبندش مهره‌های سبز یا آبی داشت که توی تاریکی درست نمیتونستم رنگش رو تشخیص بدم که کدومه. یه لحظه جرأت کردم، دستم رو انداختم و گردنبندش رو کشیدم، پاره شد. اونم بچه رو بغل کرد و از پنجره رفت تو حیاط. ولی وقتی رسید به پنجره من دیدم گردنبند تو دستش بود. بعد از این حرفای مادرم هیچ کدوممون دیگه نخوابیدیم و صبحش پدر بزرگم اینا رفتن پیش دعا نویس آشناشون و دعای ترس گرفتن، ولی مامانم دیگه هرگز تو اون اتاق نخوابید. چندین وقت از این داستان گذشت و من یه روز داشتم توی همون اتاق برای خودم بازی میکردم. روی حاشیه فرش را میرفتم که دیدم یه چیزی بین فرش و دیواره.
خم شدم و فرشو بلند کردم و یه مهره سبز روشن با رگه های قهوه‌ای پیدا کردم. مامانم خونه نبود. برای همینم بردم نشونه مادر بزرگم دادم. اون ازم گرفت و به هم گفت چیزی نیست، ولی قول بده به کسی نگی که اینو پیدا کردی. منم عوضش عصر میبرمت پارک. من بعد از اون کلن داستانو فراموش کردم. خلاصه سالها گذشت. ما رفتیم تهران و بعد از اونم دوباره برگشتیم شهرستان زندگی کردیم. من دانشگاه هم تموم شد که پدر بزرگم فوت شدن و مادر بزرگم تنها موند. برای همین ما نوبتی میرفتیم پیشش و شب اونجا میموندیم. یه شب که داشتیم میخوابیدیم بهش گفتم منم میام توی اتاق خواب کوچیک پیش شما بخوابم. گفت نه عزیزم، تو میترسی. اون اتاق از ما بهترون توش رفت و آمد دارن. گاهی وقتا شبا میان میپرن روی پتوی من و صدای خندشون رو میشنوم. گاهی وقتا هم سر و صورتم رو چنگ میزنن، ولی به هم آزار چندانی نمیرسونن. خواستم نترسه، گفتم نه بابا، احتمالاً دست و بالت خواب میره. و حرفم رو قطع کرد، گفت دختر تو خودت مهره گردنبندش رو پیدا کردی، یادته که؟ گفتم آره، راستی کجاست؟ گفت خیلی سال پیش گذاشتم توی کاسه و شب گذاشتمش توی اون اتاق، خودشون اومدن بردنش. صبح که برگشتم نبود. مامان بزرگ سال 83 فوت کردن و تا روز آخر میگفتن رابطه خوبی با این به قول خودش از ما بهترون دارن. بعد فوتشون هم خونه رو کوبیدن و آپارتمان شد. نمیدونم هنوزم با ساکنین اون آپارتمان ها از این شوخی ها میکنن یا نه. چند وقت پیش اتفاقا یکی دیگه از شماها یه خاطره برام فرستاده بودین که یادم خیلی شبیه به این بود و اونم دقیقا توش یه جریان همین جوری گردن بند با مهرهای سبز و آبی و اینا داشت که همین که اینو خوندم یاد اون افتادم. و با اینکه هیچ ربطی به هم نداشتن، نه شهرشون یکی بود نه هیچ چیزیش به هم ربط نداشت، ولی دقیقا جفتشون انگار یه موجود دیده بودن با یه گردن بند. حالا اگه پیداش کردم اونم براتون میخونم. خیلی خیلی برام جالب شد ماجرا. اگه شما هم داستان اینجوری دارین توی خانوادتون که مربوط میشه به همین گردنبند سبز و آبی و اینا، بنویسین توی کامنت ها ببینیم واقعا جریانش چیه. حدود سال 79 زمانی که من 2 سالم بود، خانوادم یه خونه میخرن توی خیابون معلم شیراز، اساس کشی میکنن و میرن توی خونه جدید. اون آقایی که خانوادم خونه رو ازش خریده بودن میگه که این خونه رو خودم ساختم و خودم و خانوادم توش 10 سال زندگی میکنیم. توی اسنادش هم مشخص بود که خونه 10 سال است. خلاصه که خونه رو به ما میفروشه و میره. تایمای دقیق و یادم نیست، ولی خانوادم گفتن که حدوداً 1 ماه بعد یه خانومی میاد زنگ در رو میزنه و میگه من با خانواده فلانی کار دارم. مامانم هم بهشون میگه ما اون خانواده‌ای که شما دنبالشید نیستیم، تازه جابجا شدیم. ولی خانومه اصرار میکنه، میگه نه من مطمئنم خونشون اینجاست و من خیلی اینجا رفت و آمد کردم، مطمئنم. مامانم میگه من و شوهرم که نیستیم، اینایی که قبل از ما اینجا بودن هم فامیلیشون چیز دیگه ای بوده و ما واقعا کمکی نمیتونیم بکنیم. و درو میبنده میره. دوباره زنگ در خونه زده میشه. مادرم که دوباره میره درو باز کنه، این بار میبینه یه خانم خیلی پیر پشت دره. به نظر میرسیده خیلی هم خانم مهربون و خوبی هستش. مامانم میگه چیزی شده، چطور میتونم کمکتون کنم؟ خانم میگه من از راه دور اومدم و همیشه میومدم اینجا. چند وقت مریض بودم که نیومدم و شما اساس کشی کردین. من مطمئنم که این همون خونه است. مامان من فکر میکنه شاید فراموشی داره یا شاید راهو گم کرده. به خانم میگه اشتباه اومدین. خانومه میخواد بیاد تو که داخلو چک کنه مطمئن بشه. میگه من خیلی راه زیادی اومدم و پیاده هم اومدم. ممکنه بیام توی حیات شما 1-2 دقیقه بشینم؟ مامانم یه کمی اولش میترسه، ولی در نهایت اعتماد میکنه و اجازه میده که این پیرزنه بیاد لب حوض بشینه. خانومه میاد میشینه و همون لحظه داداشم توی خونه خرابکاری میکنه و مامانم مجبور میشه برگرده تو. ولی چون غریبه توی خونه بوده نگران میشه و سری میره و برمیگرده و براش یه آبی هم میبره. یکم بهش احترام میذاره و آخرش هم راهیش میکنه که بره. خانم هم میره، مامانم هم در رو پشت سرش میبنده. چند دقیقه میگذره، یهو مامانم از پنجره توی حیاط رو نگاه میکنه و میبینه این خانم پشت در حیاطه، یعنی داخل خونه. مامانم میگه مطمئنم که در رو بسته بودم، ولی نمیدونه که چجوری اون پیرزنه تونسته بیاد تو. ما رو داخل خونه میذاره و یکم با اخم و قیافه میره پیشش و میگه خانم چی شده، کاری داشتین باز اومدین؟
مامانم خیلی نگران بوده و دوباره راهیش میکنه که بره و در رو این بار قفل هم میکنه. زنگم میزنه به بابام که زودتر بیاد. وقتی میره تو همش از پنجره در رو نگاه میکرده. ما یه درخت هم داشتیم توی حیاتمون که درخت میوه بود. دیدیم وقتی میخواین میوه بچینین شاخه هاش آویزون میشه. مامانم میگه تو همون لحظه انگار که یکی میخواد میوه بکنه، شاخه این درخت هی میرفت پایین و یهو شاخه ول میشد و برمیگشت بالا. این اتفاق چندین بار تکرار میشه و فقط هم سر شاخه های همین درخته میومده. همین درختی یه کنار دیوار خونم بود. ولی مامانم از اونجایی که دیگه خیلی ترسیده بود نمیره چک کنه و منتظر میشه که بابام بیاد. بابام غروب که میشه میرسه و میگه شاید تو واقعا درو نبستی و بند خود راهو گم کرده. ممکنه هنوزم همین هول و هوش باشه. اگه کمکی لازم داشت کمکش کن، اگه اومد پیشت بهم بگو. از روی این ماجرا هم میگذره و یه روزی که مهمون اومده بود خونمون، بابام زمانی که میره مهمونا رو راهی کنه همین خانم رو توی کوچه میبینه. بابام که خیلی هم مهربونه میره سراغش و میگه مادر من چه کمکی میتونم بهتون بکنم؟ اون کسی که شما دنبالشین من نمیشناسم، نه خودمون اوناییم. اگه کسو کاری دارین بگین کمکتون کنم، چون اگه خونه‌ای که شما دنبالشین خراب هم شده باشه توی یه ماه خونه جدید جایگزینش نمیشه. خانومه میگه من دنبال کسی هستم که از بچگی با هم دوست بودیم، یه خانوم پیر هم سن خودم، یه خانوم حدوداً 80 ساله. ولی توی اون محل تا جایی که ما میدونستیم همه ساکنین یا جدید بودن یا مستجر و کسی اونجا صابخونه نبود و این خانم پیر داشت میگفت یه صابخونه ای که هم سن و سال خودم. طبق چیزایی که ما میدونستیم چنین کسی کلن اینجا نبوده. چند روزی میگذره. یه روز که مامانم داشته تو کوچه راه میرفته، وسط ظهر یکی میزنه پشتش و دستشو میگیره. دستی هم که مامانمو گرفته بود انگار خیلی داغ بود. مامانم سری بر میگرده به پشت و میبینه که بله، دوباره همون پیرزن است. خانم میگه من مطمئنم خونه شما همون خونه یکی که قبلا میومدم. وقتی تا دم در حال اومدم کاملا شبیهش بود، در حالی که اون تا دم در حال نیومده بود، تو همون حیاط نشسته بود. خلاصه که پیر زنه در ادامه میگه اگه اینجا خونه مادرت یا مادر شوهری چیزی هست و نمیخوای که بگی به هم بگو تا منم بدونم. مامانم هم بهش میگه ما والا صاحب اینجا رو نمیشناسیم و تنها چیزی هم که میدونیم اینه که فامیلیشونی نیستش که تو میگی. خانم میگه چند تا نشونه بهت میدم، برو توی خونه چک کن بفهمی که من دیوونه نیستم و درست اومدم. توی اتاق پشتید، اتاقی که ما بودیم، یه کمد قدیمی هست که داخلش یه حالت سوراخ داره و توی اونم جک و جونوره. یه دریچه‌ای هم شبیه کمد توی آشپزخونه هست که درش خرابه. زیر یکی از قالیات یه کاغذی هست. توی پاسیو گوشه شیشه‌تون شکسته و یه فلزی هم افتاده. مامانم خیلی میترسه که نکنه دزدی چیزی باشه که اومده خونه رو دیده و میشناسه و خلاصه که خیلی نگران میشه. ذهنش سراغ چیزای ماورا و طبیعی نمیره، ولی به هر حال نگران میشه که چرا این خانومه تا این حد خونه ما رو دقیق میشناسه. چون حتی اگه بگیم خانومه آدم خوبی هم هست و شاید قبلا توی اون مدتی که خونه خالی بوده اومده اونجا رو چک کرده و دیده، هیچ کدوم از این نشونه ها جوری نبودن که یه نفری که همجوری عادی اومده توی خونه بخواد بدونه و ازشون خبر داشته باشه. تازه اون کاغذی که میگفت زیر فرشه که خود مامانم هم تا اون روز ازش خبر نداشت. بعد از اون یه مدت خانم ناپدید میشه. دوباره یه مدت میگذره و این خانم رو میبینن. مامانم یکم باهاش حرف میزنه و میگه خانم شما داری مزاحمت ایجاد میکنی. ولی نمیگه که چیزایی که خانم گفته بودن درست بوده. در نهایت بعد از کلی بگو مگو مامانم بهش میگه اصلا بگو ببینم کسی که میخوای ببینی کی بوده، چی بوده مگه؟ اونم میگه خونه دوست صمیمی دوران بچگیمه، من چند ماه نیومدم و الان شما آمدین، الانم مطمئنم که توی خونه است، اسمشم فلانه و مشخصاتشم اینه. خلاصه که مامانم دوباره این خانوما راهیش میکنه که بره و یه بقالی سر کوچمون هست که بقاله زمانی که مادرم داشته این پیرزنه رو راهی میکرده میبینتشون و بعدش به مامانم میگه دیدن این خانوم مثل یه معجزه بود. مامانم میپرسه شما میشناسینش؟ اون روز سه نفر توی بقالیه بودن، خود بقال و دوتا زنش که همشون از ساکنای قدیمی اونجا. زن اولش که زن خیلی پیری هم بود میگه که این خانوم به طرز عجیبی شبیه مامان دوست منه و این خانوم یعنی زن بقاله از هیچ کدوم از این ماجراهایی هم که برای ما داشت پیش میومد خبر نداشت.
زن بقاله در ادامه میگه که دوست من یه خانومی هم سن و سال خودم بود. هر ستامون توی یه رنج سنی بودیم. این خانوم کپی برابر اصل دوست مامانم بوده، چون چهرش خیلی خاص بود تو ذهن من مونده. مامانم میپرسه این دوستتون کجاست که ما آدرسشو به این خانومه بدیم بلکه بره دست از سر ما برداره. زن بقاله میگه دوست من سال هاست فوت شده، ولی توی خونه بغلی شما زندگی میکرده و اتفاقا مرگ خیلی عجیبی هم داشته. از اینجا به بعد چون همه شایعه های محلیه، من فقط نقل قول میکنم چون مطمئن نیستم. ظاهرا این خانومه یه بار توی باغای پشتی و محوطه پشت خونه قدم میزده و خیلی هم سرحال بوده، با اینکه سنش هم زیاد بوده، و یهو داد میزنه ولم کن ولم کن. مردم دورش جمع میشن و انگار که میخواسته دست یکی از دور گردنش باز کنه داشته اونجا تقلا میکرده، اما یهو همونجا خفه میشه و فوت میکنه. با چند ماه تأخیر این خانومو خاک میکنن، چون تمام مدتی که توی سردخونه بوده اتفاقای عجیبی میافتاده که خاک کردنشو عقب مینداخته. مدارکش گم و گور میشدن، یا وقتی پول پرداخت میکردن سیستم میگفته پرداخت نشده و کلن کارش جلو نمیرفته. بدنش هم توی سردخونه هی تیکه تیکه کبود میشده، ولی بالاخره در نهایت خاکش میکنن. این اتفاق توی بیمارستان نمازی شیراز بوده و اون خانومو توی یه قبرستون خانوادگی اطراف شاه چراغ دفن میکنن. بعد از اینکه خاکش میکنن، به فاصله چند ساعت تا چند روز وقتی میان سر قبرش ببینن، میبینن انگار یکی با بولدوزر از روش رد شده. وقتی میرن پیگیری کنن و میگن که عزیزای ما اینجاست، هر کاری میخواین بکنین بکنین، ولی با اینا چی کار دارین؟ این کارتون درست نیست. شهرداری میگه کار ما نبوده و ما کسی رو نفرستادیم. به هر حال عذرخواهی میکنن و میگذره. وقتی خاکا رو جمع میکنن، میبینن قبرش شکسته بوده و دوباره براش سنگ جدید میذارن. این داستان مال چند سال قبل از اومدن ماست. مامانم اون خانومه رو بعد از اون تا یه مدت طولانی نمیبینه. دم در اون خونه هم یه عالمه قفل و اینا بود و همه به شوخی میگفتن اونقدر محکم درش قفل شده که انگار طلا توشه. مامانم اول فکر میکرد شاید همسایه توش داره زندگی میکنه، ولی در واقع اون خونه خالی بود. خلاصه این که همیشه برامون عجیب بود که چرا اینقدر قفل روشه و همه قفلام اینقدر بزرگن. مامان من یه روزی آقایی رو میبینه که داره میره توی اون خونه، همون خونه همسایه، و باهاش سلام و احوال پرسی میکنه. ازش میپرسه آیا نسبتی با صابخونه داره یا نه و این که داستان چیه. اون آقا هم توضیح میده که این خونه خیلی قدیمیه و بیشتر از 80 سال سن داره. میگه که یه زن با بچه هاش اینجا زندگی میکردن و خودش هم توی همین خونه به دنیا آمده و ازدواج کرده. این خونه خونه پدریشون بوده و چندین نسل از خانوادهشون تو اینجا زندگی کردن. مامانم ازش میپرسه که قصد فروش یا تخریب خونه رو ندارن؟ مرده میگه که چند سال دنبال کارهای انحصار وراثت و اینا هستن، ولی این کارا به خوبی پیش نمیره. حتی یه بار یکی از بچه‌هاشون که خارج بوده میفته و میمیره و هر بار که میخوان پیگیری کنن یه اتفاق عجیب غریب جدید دیگه میفته. مامانم کنجکاو میشه و ازش اجازه میگیره که داخل خونه رو ببینه. وقتی وارد میشه متوجه میشه که بعضی از جاهای دره رنگش پاک شده بود. دقیقاً مثل خونه خودمون. دقیقاً همون جاهایی که از در خونه ما رنگش کنده شده بود. یه گوشه کاشی توی حیاط شکسته بود و یه رد روغن ماشین روی چند تا از کاشی‌های خونه هم دیده می‌شد که مامانم میگه روغنش هم تازه بوده. مهتابیه توی حیاط هم یه طرفش سوخته بود و یه طرفش کار می‌کرد. یه لونه پرنده خالی هم روی مهتابی بود که توی خونه ما هم دقیقاً تک تک همه این چیزا وجود داشت. مامانم خیلی میترسه و میره توی کوچه و چند تا از خانمای همسایه که باهاش دوست بودن و میاره و این نشونه ها رو بهشون نشون میده. همشون تعجب میکنن و مامانم ازشون میخواد که این چیزا رو توی ذهنشون نگه دارن. بعدش اونا رو میبره توی خونه خودمون و تمام همون نشونه هایی که توی خونه ما هم هست و نشونشون میده. همه خیلی میترسن و حتی بابام ازشون عکس هم میگیره که این عکس ها رو هنوزم داریم. اون خونه هم اونقدر درختای بزرگ داشته که اصلا دید نداشته و درختا اجازه نمیدادن از بالای دیوار چیزی رو ببینی. مرد موقع رفتن کلی قفل هم از داخل هم از خارج به در میزنه و کل خونه رو قفل میکنه. مامانم میگه من خیلی میترسم و اینجا اصلا احساس راحتی ندارم و میخوام که بریم کلن دیگه. همون موقع یکی از فامیلای ما فوت میکنه و ما درگیر این ماجرا میشیم تا اوضاع کمی آروم بشه. چند وقت بعد
چند تا پلیس میان دم در کوچه و میگن که بهشون زنگ زدن و گفتن که اینجا یه جوونی چاقو خورده و فوت شده. همسایه‌ها اول به شوخی میگیرن و میگن نه بابا، همچین اتفاقی اینجا نمیفته. ولی پلیس میگه به ما اینو گفتن، اگه اجازه بدین بیایم داخل حیاط یه نگاهی بندازیم. همون موقع یه نفر دیگه هم میاد و به پلیسا میگه که توی پلاک 34، دقیقاً همون پلاک بغلی ما، همچین اتفاقی افتاده. همه میگن هیچ کسی اینجا نیست، اصلا کسی اینجا زندگی نمیکنه. حتی ببینین بالا تا پایینش قفل زده شده. پلیس میگه ممکنه یکی از روی دیوار رفته باشه تو. ولی دیوارای اون خونه هم خیلی بلند بودن و بالاشون هم حصار زده بودن. به هر حال هر جور شده، وقتی میبینن صاحبش پیدا نمیشه با اجبار قفلا رو میشکنن و میرن داخل. از پنجره تو رو نگاه میکنن و اولش شک میکنن که نکنه کسی توی خونه مرده، چون تو حیات هیچ خبری نبود. میرن و حکم میگیرن و میان در رو میشکنن و میبینن چیزی نیست و هرچی که بوده دروغ و توهم بوده. ولی بازم میرن توی اتاقا رو چک میکنن و میبینن که یه پیرمردی اونجا افتاده. با خودشون میگن یا یه دزدی بوده یا طرف اعتیاد داشته اومده یه جوری داخل خونه و مواد کشیده و الان بیهوش شده. ولی نکته جالب اینه که نه قفلی تا حالا شکسته شده بود، نه پنجره‌ای، نه هیچ چیز دیگه‌ای. نهایتاً ما متوجه شدیم که این پیرمرد در اثر خفگی مرده. بابام میگفت این اتفاقا طبیعیه و اتفاقیه و چیز مهمی نیست. ولی توی فاصله چند سانتی متری از اون خونه کلاً اتفاقای عجیب و بد زیادی میافتادن. حتی سوسکای فاضلاب که هیچ جوره نمیمیرن هم دقیقاً دم در اون خونه میافتادن میمردن. من نمیدونم واقعا چرا، ولی کلی چیزای عجیب راجع به این خونه شنیده و دیده بودم. ما چند سال دیگه همونجا موندیم همچنان و اسباب کشی نکردیم. کار ما هم توش گره افتاده بود، ولی در نهایت بعد از چند سال موفق شدیم که خونه رو بفروشیم و رفتیم. بعد از یک سال کسی که خونه رو از ما خریده بود برای یه سری کارا زنگ زد به همون و گفت شما به من گفتین این خونه 10 سال قبل از اومدن شما، حدوداً یعنی از سال 69 هستش؟ ما هم گفتیم آره، تا جایی که میدونیم همینه. مرد در جواب گفت ولی من وقتی رفتم اسنادش رو چک کردم و پرسجو کردم گفتن خونه حدوداً 50 سالشه، که البته ما خودمون هیچ وقت این اسناد رو ندیده بودیم. مرد در ادامه گفت شما چرا انقدر خونه قدیمی بهم فروختین به اسم خونه جدید؟ خونه فرسوده و کلنگی حساب میشه، ارزونتر باید باشه، شما سر من کلاه گذاشتین. و به خاطر همینم رفت ازمون شکایت کرد. ما دوباره درگیر ماجراهای این خونه شدیم. توی چند ماه ثابت شد که حق با ما بوده، چون توی سند خود ما زده بود 10 سال. به ما گفتن برین از همون کسی که صاحب اول این خونه بوده شکایت کنین. تنها آدرسی که بابام از این یارو داشت آدرس مغازه‌اش توی یه خیابون بود که دقیق یادش نبود کجای خیابونه، ولی میدونست که مغازه چجوریه چون قبلا رفته بود. و همون موقع، یعنی همون موقعی که داشت خونه رو ازش می‌خرید، وقتی رفته بود توی مغازه، از عکسای داخل مغازه مشخص بود که اونجا خیلی قدیمیه و خود اون آقا هم مسن بود. بابام هم با خودش فکر کرده که از مغازه دارای قدیمی شیراز بود. ولی این بار وقتی میره دنبالش که برای کار شکایت و اینا بخواد کار رو پیش ببره، مغازه رو پیدا نمیکنه. اول میگه شاید بسته و از اهالی اونجا میپرسه، میگه این مغازه‌ای که فلان جا بود این شکلی بود و اینا، نمیدونین چی شده کجا رفته؟ ولی همه اهالی محل میگن اصلا همچین مغازه‌ای تا حالا اینجا نبوده. بابا اهمیت نمیده، میره بیشتر میگرده و دقیقاً جایی که مغازه بوده رو هم پیدا میکنه. ولی الان به جای اون مغازه چیز دیگه ای بود. جایی هم نبود که کسی نبینتش و بخواد نشناسه. ولی مغازه اجاره هم نشده بود. ما رفتیم به پلیس گفتیم که آقا این جوریه، ما پیداش نکردیم، شما بگردین پیداش کنین. نمیدونم پیگیری کردن یا نه، ولی هیچ وقت اون آدمی که خونه رو به ما فروخته بود پیدا نشد. با وقتی میگم هیچ وقت پیداش نکردیم، منظورم این نیستش که خودش رو پیدا کنیم. هیچ اثر و نشونی ازش نبود، یعنی حتی فوت هم نشده بود، انگار که هیچ وقت نبوده. تا این حد هیچ اثری ازش نبود. خلاصه که بعد از چند وقت ما دیگه ولش کردیم و شکایت هم نکردیم، چون اصلا نمیتونستیم پیداش کنیم. حرف زدن راجع به این موضوع هم کلن از اون به بعد توی خونه ما ممنوع شد. مامانم یه روز وقتی رفته بود محله قدیم سر بزنه که ببینه چیزی شده یا نه، بقاله به مامانم میگه درسته که خیلی سال گذشته، ولی ما هنوزم این خانمو که همون پیرزنه رو توی کوچه میبینیم، ولی هیچ وقت موفق نشدیم باهاش حرف بزنیم.
هر بار میایم باهاش حرف بزنیم یه جوری ناپدید میشه که هیچ کس نمیتونه بره سراغش. سری پشتشو میکنه و میره. اهالی اون محل میگن اون پیرزن هنوزم که هنوز داره میره و میاد. حتی دوربینای مادون قرمز کار گذاشتن که مچشو بگیرن و دوربینا هم طوری گذاشته شده که همون خونه که بغل دست خونه ما بود، همون خونه بسته که توش این اتفاقای عجیب غریب افتاده رو مستقیم ضبط کنه. ولی دوربینا انگار زنه رو ضبط نکردن. یعنی همسایه ها میدیدنش ولی وقتی میرفتن فیلمای دوربینا رو چک میکردن زنه توش نبوده. ما که از اون خونه رفتیم، نمیدونم تلقین بود یا نه، ولی بعد از رفتن کلی اتفاق خوب برامون افتاد و مشکلاتمون کامل حل شد. اما ترس اون هنوز تو وجود مامانم مونده. کلا من به یه نتیجه رسیدم، فکر کنم ترسناکترین شهر ایران شیرازه. یعنی واقعا ما تا حالا خاطره ترسناکی نداشتیم که توش یه اتفاق عجیب غریب از شیراز نباشه و همشون هم یکی از اون یکی ترسناکترن. دیدین دیگه چندین بار اتفاقای عجیب غریب، اصلا همون جعبه که از شیراز بر من فرستاده بودم. شیراز داره ترسناک میشه بچه ها، حواستون باشه شیرازی ها. سلام مایه جان، امیدوارم حالت خوب باشه. میخوام یکی از اتفاقای ترسناکی که برای شهر بازی متروک شهرمون اتفاق افتاده رو بگم. این یه حرفیه که محلی ها اینا رو میگن. توی ارومیه سالای خیلی دور یه دونه شهر بازی بسته وجود داشت که خیلی هم وسیله های خوبی داشت، همون وسیله هایی که توی هر شهر بازی هست. من وقتی بچه بودم عمو منو زیاد می برد اونجا. از اونجایی که اون موقع خیلی سنم کم بود چیز زیادی ازش یادم نیست، ولی یادمه که وسیله هاش جوری نبودن که بچه 6 7 ساله بخواد ازش استفاده کنه. یادمه که یه دونه هلیکوپتر هوایی داشت، یه چیزی مثل سقوط آزاد ولی کوچیک‌تر بود. ما سوارش می شدیم، بدون هیچ امنیتی می رفت بالا، همونجا نگه می داشت، بعدش می اومد پایین. هیچ دری هم نداشت، همه دراش، یعنی همه جاش باز بود. خلاصه یه روزی اتفاقی اومدن پارک و به دلیل اینکه وسیله هاش فرسوده و خراب هست بستن کلن. ولی در واقع یه داستان وحشتناکی پشتش داشت. به گفته اهالی اونجا شب نگهبانای اونجا که 2 نفر هم بودن و هیچ کس دیگه ای هم اونجا نبوده، چون اون موقع شب دیگه بسته شده بود، رفتن یواشکی سوار کشتی شهر بازی شدن. اونا بعد از اینکه سوار میشن با دسته تی کشتی رو روشن میکنن و کشتی شروع میکنه به حرکت کردن و وقتی دیگه تندتر شد نمیتونن خاموشش کنن. یکی از اونا که میخواسته خاموش کنه افتاده زیر کشتی و جونش رو از دست داده. اون یکی هم که میخواست دوستش رو نجات بده که دوستش اونجا داشت زجر میکشید و میمرد، متاسفانه اونم نتونست و هر دوتاشون همونجا جونشون از دست دادن. بعد از این جریان اونجا کلن بسته شد و پارک دورش و اطرافش هم دیگه کسی نرفت و کلن شد یه پارک متروکه. حتی الان هم خیلی وضعش خرابه، کلن شیشه هاش شکسته و من خودم هر موقع که از جلوش رد میشم هم خاطرات بچگیم و هم یه حس خیلی ترسناک بدی به هم دست میده. یه شب ما با دوستامون تصمیم گرفتیم که بریم اونجا یه کمی بگردیم داخلش رو ببینیم، خاطراتمون رو مرور کنیم و اینا، ولی چون من سنم کم بود نتونستم برم اون موقع شب. دوستام که رفته بودن گفتن انگار تونستن برن داخل پارک چون اونجا کسی نگهبانی چیزی نیست که راحت رفتن داخل، ولی میگفتن که صدای 2 مرد میومد از تو که دارن میخندن در حالی که کسی اونجا نبود. بعد از اون همشون از شدت ترس فرار کردن. چند تا از دوستان وضعیت رویشون بعد از این ماجرا اونقدر خراب شد که هنوزم تحت درمان روانپزشکن. به گفته بعضیا اونجا روح اون 2 مرد هنوزم هستن و دارن مثل همون شبی که سوار کشتی شدن میخندن، ولی متاسفانه عاقبت این 2 نفر مرگ بوده. حالا درست بودن این قضیه هم مشکوکه و کسی تاییدش نکرده، صرفاً یه شایعه است. ولی از اونجایی که خیلی جالب بود این ماجرا گفتم تعریف کنم. اینم عکس شهر بازیه. جالبش اینجاست که حتی الانم خرابش نکردن و همین جوری مونده به امون خدا. همیشه دوروبر پارک خالیه و کس زیادی هم نمیره و این بیشتر متروکش میکنه. بچه من قبلا هم گفتم من اصالتاً ارومیه‌ای هستم و این شهر بازی رو دقیقاً یادمه. تا زمانی هم که، یعنی تا آخرین باری هم که تو ارومیه بودم این شهر بازی بود. این مدت‌های کوتاهی هی تعطیلش می‌کردن، دوباره بازش می‌کردن، تعطیلش می‌کردن، دوباره بازش می‌کردن و همیشه هم کلی جایه پشتش بود.
فقط هم این داستانه نیست، خیلی داستانه دیگه ای هم من خودم شنیدم. حتی اتفاقا یه بار میخواستم یه سری از همین شهرهای ترسناک شما راجع به اینجا بسازم، ولی اونقدر مطلب زیاد موثق راجبش پیدا نکردم، برای همین منصرف شدم گفتم توی همین خاطرات ترسناک دیگه، حالا دوستمونم تعریف کرده، اینجا بگم بهتون. و آره اونجا کلن یه فضای خیلی مخوفی داشت، چه اون زمانی که خیلی شلوغ بود و توی اوج کارش بود، چه اون موقعی که خلوت بود. اون طبقه بالاش هم که یه حالت فودکورت و اینا داشت، و فودکورت که اوایل بیشتر از این چیزای بازی ها بود، دکه هایی که اینجوری میرین با تفنگ چیز میزنین و اینا هست، که مثلا این چیز برنده بشین ولی هیچ وقت چیز درست حسابی برنده نمیشین از اونا. و اونجا واقعا ترسناک بود. نمیدونم جاهای دیگه هم شهر بازی سرپوشیده هست یا نه، حالا به جز اونایی که توی مرکز خریده، ولی این اینجوری بود که سرپوشیده است ولی تمام وسیله هایی که توی شهربازیه که سرباز و بزرگ باید باشه رو چپونده بودن دوش. و همون کشتیه که میگه اینجوری بود که اگه میشستی اون قسمت دماغه قشنگ سرت میخورد تو سقف. و آره کلن چیزای اینطوری خیلی زیاد داشت. و یه بار دیگه یه دونه از این چیزایی هست اینطور چکشی ها اینطور میرن و میان، دمه درش بود، از اونم دو نفر سقوط کرده بودن، دو نفر یا یه نفر. اتفاق اینجوری زیاد اونجا میافتاد و الان خوبه که تعطیلش کردن، ولی کاش که یه چیز دیگه درست میکردن به جاش. اینجوری این تصویر اصلا تصویر جالبی نیست تو مرکز شهر توی یه جای باز، چون قشنگ وسط هم هست اون جایی که هستش. و آره هم خاطرات برای من زنده شد، هم خیلی جالب و عجیب بود. مرسی که برامون تعریفش کردی. سلام مایا، من اسماعیلم و 14 سالمه. داستان از این قراره که من یه 18 روزه که اومدم مسافرت دبی و با بابام زندگی میکنم. بابام توی یه سنتر توی مغازه کار میکنه. منم یه روز همراه بابام رفتم سنتر و اونجا برای خودم داشتم میگشتم. اینجا مغازه عطر فروشی و باجه های تست عطر و اینا زیاد هست. منم داشتم از جلوی یکی از همین دکه ها رد میشدم که به همه عطر میدادن توش. جلوم هم دوتا مرد داشتن رد می شدن و در اصل این یارو داشت برای اونا تعارف می کرد که بردارن از تسته را. اونا هم هیچی بر نداشتن و من بعد از اونا رفتم و یه دونه برداشتم. رفتم طبقه بالا و همه چی عادی بود، تا اینکه یه بار دیگه از اونجا رد شدم و همون یارو که تستر می داد منو که دید لبخند زد و با دستش اشاره کرد که بیا اینجا و برام دو سه تا پیس عطر زد. اسمم ازم پرسید و اینکه کجاییم و اینا. منم گفتم ایرانیم و چند تا سال دیگه پرسید و فهمیدم که عربه و رفتم تا دو روز دیگه که دوباره از همونجا رد شدم و به انگلیسی گفت اسمت اسماعیل بود نه؟ منم گفتم آره و دوباره برام عطر زد و گفت کجا زندگی میکنی؟ و منم چون زیاد انگلیسیم خوب نیست یه چیزایی گفتم ولی نفهمید و همین جوری چند روزی داشت میگذشت. تا اینکه یه روز دیگه وقتی داشتم دوباره از همونجا رد میشدم صدام زد و برام عطر زد، ولی این بار یه حرفی هم بهم زد، گفت I love you. منم گفتم شاید رفتارش کلن اینجوریه، شاید انگلیسی بلد نیست و اینجوری داره حرف میزنه، و بهش توجهی نکردم تا رسید به 4 روز پیش که اومدیم سنتر. من میخواستم برم دستشویی و دستشویی به مغازه همین یارو نزدیک بود. منو که دید اشاره کرد که برم اونجا و گفت این شماره منه و توی واتساپ میتونی پیدام کنی، اسمم یوسفه. و بعدم مثل همیشه دوتا پیس عطر بهم زد. منم که از همه جا بی خبر بودم شماره رو گرفتم و عدش کردم. خیلی نگذشت که وقتی توی همون مغازه پیش بابام بودم بهم پیام داد. هی توی پیاماش مینوشت I love you، تو زیباترین مرد جوانی هستی که تا حالا دیدم، و گفت که منو به دوستی قبول میکنی؟ منم گفتم حتما. واقعا نمیدونستم منظورش چیه و هی میگفت کی دوباره میای پیشم. منم گفتم نزدیک 2 ساعت دیگه که میرم نماز بخونم. یه ساعتی گذشت تا اینکه من را افتادم رفتم به همون سمت. از دور که منو دید اول دور و برش رو یه نگاهی انداخت، بعد آروم یه چیزی گفت و رفت سمت همون دستشویی، که این دستشویی یه راهروی بلند بود که تهش یه در داشت که ظاهرا از اونجا بار وارد میکردن. منم متوجه نشده بودم که چی گفته و فکر کردم منو ندیده و آروم رفتم سمتش که ببینم با من بوده یا نه. تا رفتم نزدیکتر دیدم روشو برگردون و مثل همیشه اشاره کرد که باهاش برم. منم که حالا دیگه یه حس ترس عجیبی داشت میومد سراغم، ازش پرسیدم کجا داریم میریم و گفت داریم میریم من سیگار بکشم.
منم سرمو بالا پایین کردم و همزمان که هزار جور فکر داشت میومد سراغم همراش رفتم. خدا رو شکر تو اون لحظه دو سه تا کامیون داشتن بارا رو میآوردن پایین و اونم به دیوار تکیه داد و سیگارش رو همونجا روشن کرد. منم هی بالا پایین میکردم که سیگارش تموم بشه و برگردیم تو، تا اینکه یهو در اومد گفت تو هم بیا تکیه بده. منم رفتم و خیلی طول نکشید که یه سوال خیلی عجیبی ازم پرسید و منم شوکه شدم و گفتم چی؟ و قشنگ چندین بار ازم این سوال پرسید. منم خودم رو زدم به نفهمی و آخرشم گفتم نمیدونم چی میگی. چند ثانیه بعد دوباره یه سوال دیگه یه خیلی نامربوط پرسید و منم باز خودم رو زدم به نفهمی. یهو بلند شد و برگشت تو و دستشو تکون داد و گفت بیا. منم دنبالش رفتم. قلبم داشت از ترس از سینم میزد بیرون. دستشوی مردونه چند قدمی اونجا بود. اون رفت تو. منم چند ثانیه دم در وایسادم و به گوشی که روی کوله پشتی گذاشته بودم زل زدم و توش داشت فوتبال پخش میشد. نمیدونم کیف مال کی بود و برای چی گذاشته بود اونجا، ولی تو اون لحظه تنها چیزی بود که میتونست حواس منو پرت کنه. خیلی طول نکشید که اومد بیرون، به هم اشاره کرد و گفت بیا تو. منم رفتم. نمیدونم چرا اینقدر خجالتیم، ولی انگار نمیتونستم حرفشو قبول نکنم. همین که رفتم داخل، رفت سمت دستشوی ایستاده ها که برای مرداست و به منم اشاره کرد گفت بیا پیشم. ولی من نرفتم. اما باز هم جرأت اینو نداشتم که از دستشویی برم بیرون و فقط رفتم وایسادم کنار همین روشویی ها و میخواستم دستامو بشورم. خدا رو شکر تو همون لحظه یه مردی از توی دستشویی اومد بیرون و منم چشمامو به نشونه خدا رو شکر بستم. یکمی دیگه یکی دیگه اومد که به نظر میومد صاحب همون کوله پشتی و همون موبایل باشه. خلاصه که به خیر گذشت و اونم وقتی دید کسای دیگه اونجا هستن بعدش سری رفت دستاشو شست، خوش کرد و گفت بریم بیرون. منم رفتم دنبالش. بیرون که رفتیم دستشو آورد بالا به علامت اینکه بیا دست همو بگیریم و منم چون استرس داشتم بهش گفتم دستم خیسه و به این بهونه ردش کردم. اونم گفت باشه و رفتیم دوباره سمت مغازش. دوباره برام عطر زد و گفت کی بابات بهت میگه بیا، و منم گفتم وقتی زنگ بزنه و گوشیمو آوردم بالا که بگم داره زنگ میزنه. همون موقع سری را افتادم رفتم. از شدت استرس کل بدنم داشت میلرزید و خیلی هم ترسیده بودم. رفتم توی فودکورت نشستم و هر کی از کنارم رد میشد وحشت میکردم که یه وقت اون نباشه و تا 2 ساعت همین جوری داشتم میلرزیدم، تا اینکه روی گوشیم نوتیفیکیشن اومد. میترسیدم که یه وقت اون نباشه. شاید بگین چرا پس بلاکش نکردی، ولی میترسیدم که ببینتم و یه بلایی سرم بیاره و همش خدا خدا می کردم که دیگه نبینمش و ازش در امان باشم. آخرش رفتم یه چیزی گرفتم خوردم و استرسم ریخت و ساعت طرفای 10 بود که با بابام برگشتیم خونه و منم گرفتم خوابیدم. یه چرت زدم بیدار شدم. خیلی خوابم می اومد ولی از استرس خوابم نمی برد و هی مغزم سناریو می چید که اگه فردا رفتم و خواست بلایی سرم بیاره چیکار کنم. فقط 2 ساعت خوابم برد. خدا رو شکر تا الان چیزی نشده و تا جایی که بتونم از اونجا رد نمیشم. چند تا عکس از پیاماش هست، نمیدونم اینا رو بفرستم یا نه. به هر حال تا حالا به هیچ کی نگفتم به جز تو. اول از همه مرسی که بهم اعتماد کردی و اینا تعریف کردی. حتما همین که این حرف منو که شنیدی، هر ساعتی که بود، هر موقعی که بود، سریع برو به بابات بگو، همه ماجرا رو براش تعریف کن. بعدم این مرد رو بلافاصله از تمام شبکه‌های مجازی بلاکش کن و حتی اگه لازم شد برین ازش شکایت کنین. حرفایی که بچه‌ها اینو بگم، حرفایی که این یارو به این دوستمون، به این دوست عزیزمون زده واقعا وحشتناک و شدیداً جنسی و کثیف بودن. من نمیتونم تکرارشون کنم، نمیخوام اصلا تکرارشون کنم. و اگه داری میگی همین چیزا رو توی پیاما هم گفته بهت، با همینا میتونین ازش شکایت کنین. در کل که نگه ندار تو دل خودت، به هیچ عنوانم دیگه سمتش نرو، حتما برو پیش پدرت و همه چی رو براش تعریف کن. کسایی که بچهای توی این سن و سال دارین اطرافتون، حتما آموزشای لازمو بهشون بدین و مطمئن باشین که توی همچین شرایطی یه وقت خجالت زده نشن. خجالت نداره، ترس نداره. اون آدم وقتی کسای دیگه اونجا هستن نمیتونه هیچ کاری بکنه. فقط دور بشین. سعی نکنین که
به آرومی ردش کنین بره. ببین کاملا میفهمم، قشنگ میفهمم، کامل قابل درکه، ولی نباید اینجوری باشین. نمیخوام خیلی وراجی کنم، ولی خب این ماجرا خیلی خیلی عصبیم کرده بود، برای همین لازم دونستم که حتما یه سری چیزایی رو بگم که قطعا خودتون بهتر از من میدونین، ولی خب بازم گفتنش خالی از لطف نیست. همین اسماعیل جان، حتما برو به پدرت بگو و مرسی که اعتماد کردی و برام تعریف کردی. بچه ها بریم یه دونه خاطره صوتی بشنویم که از این حال هوا در بیایم و بعدش برگردیم دوباره بقیهش رو خودم براتون بخونم. سلام مایا، امیدوارم خوب باشی. من تازه با چنلت آشنا شدم و ویدیوهات موقع بافتنی، آشپزی یا هر کار دیگه که میکنم گوش میدم و واقعا لذت بخشه و خیلی از طرز ویدیو گرفتنت و کلن داستان گفتنت خوشم میاد. این داستان مال تابستون پارساله که ما واسه 10 روز ایران بودیم و اون شب شب آخرمون بود و ساعت 6 صبح پرواز داشتیم. ما خونمون قصرالدشت شیرازه و اون شب ساعت حدودای 9 و 10 شب بود که من خیلی خسته شده بودم دیگه. از صبح داشتیم وسایل جمع میکردیم، من کلافه بودم، هنوز تا که خودم رو نپیچیده بودم تو اتاقم نشسته بودم، همه وسایل دورم ریخته بود و اصلا خیلی کلافه شده بودم از همه چی. رفتم تو آشپزخونه و به مامانم گفتم که من میخوام یکم استراحت کنم. اومدم داخل اتاقم، انقدر خسته بودم که حتی چراغ اتاق رو خاموش نکردم. روی تختم دراز کشیدم و تنها چیزی که میخواستم این بود که یکم چشممو ببندم. من یکم استراحت کردم و خوابیدم و وسطای شب با صدای میاو میاو خیلی خیلی بلند بیدار شدم. چشامو باز کردم و دیدم که یه گربه دم پنجرم نشسته، یه گربه مشکی با چشمای سبز، و دیدم که ساکه کف اتاقم کاملا جمع شده و گفتم احتمالاً مامانم اومده و دیده و جمع کرده. ساعت گوشیمو نگاه کردم، ساعت 2:30 نصف شب بود و هی گربه بیشتر صدا میداد و من خیلی عجیب بود برام که این گربه از کجا اومده، چون ساختمون جوری نبود که بتونه ازش بیاد بالا یا درخت ها اونقدر نزدیک به پنجره من نبودن که بتونه مثلا از درخت خودشو برسونه به پنجره من، و خیلی کانفیوز شده بودم، اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. و گربه یهو پرید روی میز تحریر من، با یه حالت خاص نشست و هی نگام کرد و من اون موقع اصلا نمیدونستم من خوابم، بیدارم، چم شده، دارم اینا رو میبینم، من اصلا حالم خوب نیست، اصلا خیلی برام عجیب و وحشتناک و ترسناک بود، اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. توی همین فکر رو بودم که یهو گربه دهنش رو باز کرد و بهم گفت سلام عماد، خوبی؟ و ببین اینو که گفت یه احساسی داشتم تو زندگیم که تا الان هیچ وقت نداشتم. احساس میکردم قلبم داره از بدنم میاد بیرون و اصلا احساس خوبی نبود و انقدر ترسیده بودم، داشت بدنم میلرزید. و بلند شدم که برم سمت در و یه میاو کرد و بهم گفت کجا میری؟ از دست من فرار نکن، من که کمکت کردم وسایلاتو جمع کنی. و من بدون حتی اینکه پشتمو نگاه کنم فقط از اتاق رفتم بیرون و رفتم مامانم رو بیدار کردم و بهش داستان رو گفتم. مامانم گفت احتمالا خیلی خسته بودی و تو خواب و بیداری که چیزی دیدی، ولی من مطمئن بودم که اون چیزی که دیدم واقعا یه گربه بوده. و خیلی خسته بودم و خیلی میترسیدم که برگردم به اتاق خودم و شب رو توی سالن خوابیدم. و صبحش که میخواستم برم وسایلم رو جمع کنم، مامانم گفت که اصلا کی وسایلات رو جمع کردی؟ تو که همش خواب بودی. و من و مامانم به هم نگاه کردیم و من از مامانم پرسیدم مگه تو وسایلای من رو جمع نکردی؟ و این حس خیلی وحشتناکی بود که مامانم گفت که نه، من غذا درست کردم و بعدش رفتیم خوابیدیم. و من اینجور بودم که پس کی وسایلای من رو جمع کرده و اتاق من رو مرتب کرده. و فکر کنم ترسناکترین قسمت این داستان اینه که وقتی اومدیم اینجا و لباسامو از ساک بیرون آوردم، رو بعضیاشون موی مشکی کلفت و کوتاه بود، مویی که به موی انسان نمیخورد و مشخص بود که موی یه حیوونه. و من تا حالا حیوان خونگی نداشتم
و اصلا نمیدونم اون موها از کجا اومده و بدیش این بود که روی خیلی از لباسام این موها دیده میشد که مثلا امکان نداره بگم مثلا با این لباسم رفتم یه گربه یو بغل کردم موهاش چسبیده به لباسم. واقعا داستان عجیبیه و اتفاقا مکمک ما هم سخنگوه، ولی اینجوری نیستش که دیگه مستقیم حرف بزنه. سخنگو بودنش در این حده که صداش که میزنی جواب میده. مثلا مکمک چندین؟ نه نام صداش اومد تو میکروفون یا نه سب کنیم. مک مک بعد قسمت عجیب ترش اینه که اون موها رو پیدا کردی روی لباس. یعنی اگه اونا نبود میگفتیم خواب دیدی یا توهم بوده هرچی، ولی داری میگی که خودت هم گربه نداری و اینا آره واقعا موی گربن، موی آدم نیستن. من خودم دیگه سو گربه و اینا دارم و میدونم که اون موها موی گربن. مک نظر تو چیه؟ برو بخواب تو، مزاحم خوابت نشیم. سلام مایا، امیدوارم حالت خوب باشه. ماجرایی که میخوام تعریف کنم برای یکی از دوستای مامانم اتفاق افتاده. داستان از این قراره که دوست مامانم مهمان داره هواپیما بوده و از ساعت 8 صبح تا 8 شب شیفت بوده و از 8 تا 12 هم پاره وقت توی کافی شاپ اونجا کار میکرد. پدر ایشون سرمایه گذار بودن ولی ورشکسته شده بودن. برای همین اوضاع خوبی نداشتن. دوست مامانم اون موقع 29 سالشون بود و حدود 6 سال بود که مهماندار بودن. یه روز اتفاقی توی هواپیما یه مردی رو میبینه که همه پرسنل اونجا هم بهش احترام میذاشتن. برای همین کنجکاو میشه و از همکاراش میپرسه که ایشون کیان و اونا هم گفتن که پسر آقای ظاهراً آقای یه وکیل خیلی پولدار توی بود و ایشون هم پسرشون بودن. برای همین کلی احترام براش قائل بود. گذشت و گذشت تا اینکه یه روز سارا، همین دوست مادرم، توی مرخصی بود و مریض شده بود و میبینه که یکی در خونه‌شون رو داره میزنه. میره در رو باز میکنه و میبینه همون پسر پول داره است در خونه‌شون. پسر میاد و میگه آره بیا توی شرکت من کار کن، من بهت پول خوب میدم، ما به یه فرد با تجربه مثل شما نیاز داریم و از این حرفا. ولی سارا قبول نمیکنه و بهش میگه که سری اونجا رو ترک کنه. این قضیه میگذره تا اینکه یه روز سارا دوباره همین پسره، یعنی شاهرخ، رو توی هواپیما میبینه. رفتارای شاهرخ خیلی عجیب بوده. همش صداش میزده و همش سعی میکرده باهاش حرف بزنه، ولی سارا بهش توجه نمیکنه. ظاهرا شاهرخ خیلی هم خوشگل و خوشتیپ بوده و خانواده‌اش هم که خانواده پولداری بودن، ولی سارا به خاطر این رفتارای عجیبش هیچ وقت هیچ کدوم از پیشنهاداشو قبول نمیکنه. این اتفاقا چندین بار دیگه هم تکرار میشن، ولی بعد از چند ماه در نهایت شاهرخ برای تحصیل از ایران میره و بالاخره سارا از شهرش خلاص میشه. خیلی هم نمیگذره که سارا عاشق یکی از خلبانا میشه و همون سال هم ازدواج میکنن. دیگه اتفاق خاصی نمیفته تا 6 سال بعد که سارا 35 سالش میشه و با شوهرش احمد یه زندگی خیلی خوب دارن و یه دختر 5 ساله و یه پسر 3 ساله هم دارن. تا اینکه یه روز احمد به سارا زنگ میزنه و میگه مهمون داریم. سارا هم شام درست میکنه و منتظر شوهرش و مهمونا میمونه. ولی وقتی شوهرش میاد میبینه که یه مرد آشنا همراه شوهرشه. میره نزدیک و سلام میده و همون لحظه متوجه میشه که این مرد شاهرخه. شاهرخ سلام میکنه و با سارا دست میده. سارا هم با تعجب میره سمتش و میگه شما کاری داشتین که اومدین پیش ما؟ و بعد میفهمه شاهرخ داره همون پیشنهادی که 6 سال پیش بهش داده بود و هم به خودش و هم این بار به شوهرش میده. شاهرخ میره بعد از اون روز و سارا سعی میکنه احمد رو منصرف کنه، ولی احمد به هیچ عنوان گوش نمیداد. خلاصه که میگذره و احمد هم شغل رو قبول میکنه و یه روز وقتی سارا بیرون بوده شاهرخ میاد خونهشون و شروع میکنه به حرف زدن با احمد. اونجا معلوم نیست سر چی، ولی دعواشون میشه و شاهرخ با گلدون ضربه میزنه به سر احمد. احمد هم بیهوش میشه و شاهرخ هم برای اینکه تابلو نشه و آبروی خودش نره با یه چاقو به خودش حمله میکنه و اونم اونجا بیهوش میشه. وقتی یکیشون به هوش میاد سری تماس میگیره با آمبولانس و هر دو رو میرسونن بیمارستان. سارا هم همین که خبر رو میشنوه با بچه‌ها میره بیمارستان و میره اتاق همسرش و احمد هم با حال بد همه این اتفاقا رو تعریف میکنه.
وقتی میرن بیمارستان و جریان رو میفهمن، شاهرخ به هوش اومده بود. وقتی که اینا میرن بیمارستان و جریان رو از شوهرش میشنوه، همون موقع شاهرخ هم به هوش اومده بود. و وقتی میفهمه سارا اونجاست، میره پیشش و بهش میگه اگه شوهرت بمیره با من ازدواج میکنی؟ و سارا عصبانی میشه و میگه شوخیت گرفته؟ ولی شاهرخ با جدیت میگه حتی اگه اون مرد من باشم؟ سارا حسابی از این حرفاش میترسه و فرار میکنه میره. شاهرخ ظاهرا از همون اول عاشق سارا شده بوده و نمیدونسته که راه عقلانی هم برای رسیدن به سارا هست. از همون اول استاکینگ رو شروع کرده بوده و کارهای عجیب غریبی که تعریف کردم میکرده. برای همون شب وقتی کارکنا در حال شیفت عوض کردن بودن، میره توی اتاق احمد و جلوی چشم سارا خفش میکنه. همه با صدای جیغ و داد سارا میرن توی اتاق، ولی از اونجایی که شاهرخ یه آدم گردن کلفتی بوده، هیچ کس حرف سارا رو باور نمیکنه. همه طرف شاهرخ رو میگیرن و به سارا ننگ دروغگویی میزنن. تو همون لحظه به احمد فشار میاد و به خاطر حالت خفگی طولانی مدتی که داشته به رحمت خدا میره. سارا میره پیش پلیس و میگه که دوربین مداربسته رو چک کنن، ولی همه ی قسمتایی که شاهرخ توش بود پاک شده بود. چند ماه بعد شاهرخ دوباره میره سراغ سارا و به زور و کتک باهاش حرف میزنه و بهش میگه که من عاشقتم و اگه با من ازدواج نکنی بچه هاتم ازت میگیرم. سارا هم با بچه هاش فرار میکنن میرن استرالیا. اما شاهرخ بازم کم نمیاره و یه مردی رو توی استرالیا استخدام میکنه که بچه های سارا رو زیر نظر بگیره و یه روز بره سراغشون. پسر سارا زنده میمونه، ولی دخترش اونقدر خوششانس نبود و از دنیا میره. سارا وقتی خبر مرگ دخترشو میگیره، به مشکلات روانی برمیخوره و چندین سال بستری میشه. برای همینم هیچ کسی هیچ وقت حرفشو باور نمیکنه، حتی پسرش. و شاهرخ هم چندین سال بعد در اثر حمله قلبی میمیره. الان 12 سال از اون ماجرا میگذره و سارا از بیمارستان روانی مرخص شده و دنبال شاهرخ میگرده. و هرچی بهش میگن که بابا یارو مرده، میگه نه. خیلی ها حرفاشو باور نمی کنن چون شاهرخ دکتر متشخص بوده و آدم قابل احترامی بوده و میگن که چطور پلیس پیگیری نکرده؟ اگه این قضیه واقعیت داشت باید پلیس حتما پیگیری میکرد. البته یه عده میگن که از اونجایی که طرف کله گنده بوده، تونسته به یه شکلی یه رشوه چیزی بده و جلوی پلیسا رو بگیره. حتی اون فیلم‌ها رو هم از توی دوربینای بیمارستان از طریق همین روش پاک کرد. بچه از اونجایی که داستان خیلی جنایی و ترسناک بود، من فامیلی اون شخص و محل زندگیشون رو هم حذف کردم که بعدها مشکلی برای کسی پیش نیاد، چون حالا دیگه اسم کوچیک چیز عادیه و خیلی ها دارن. ولی خود ماجرا خیلی عجیب بود، اصلا باورم نمیشه همچین اتفاقایی افتاده. و چقدر، یعنی طرف واقعا تا این حد قدرت داشته و هیچ کسی هیچ وقت جلوشو نگرفته؟ نمیدونم چی بگم. نظرتون رو توی کامنت ها بنویسین. سلام مایه عزیز، امیدوارم حالت خوب باشه. اسم من زهراس و الان 21 سالمه و اهل یکی از شهرهای استان آذربایجان غربی هستم. خاطره که میخوام تعریف کنم برمیگرده به 4-5 سال پیش، زمانی که مجرد بودم. مایه جان، خونه پدری من یه خونه ویلایی با درختای گیلاس و انگور هستش، حدوداً یه حیاط 150 متری که خونه رو خودمون نساختیم و خریدیمش. این خونه یه دستشویی داره که ته حیاطه و کنارش درخت انگور هستش و روبروش درختای گیلاس، و برای اینکه بری سرویس باید از کنار این درخت رد بشیم. خلاصه ما چند سالی بود که این خونه رو خریده بودیم و توی این خونه بیشتر وسایل و اشیا و حتی مواد خوراکی خود به خود یا جابجا می‌شدن یا گم می‌شدن. مثلا میوه که از دستت می‌افتاد، دیگه میوه رو پیدا نمی کردی، حتی پلاسیده شو. یا مثلا زمانی که خونه رو مرتب می کردیم، بعد غذا درست می کردیم می زاشتیم می رفتیم بیرون، برمیگشتیم می دیدیم انگار یکی وارد این خونه شده، غذا رو ریخته رو گاز یا کل خونه پر شده از نون خشک. خلاصه یه بار که مامانم جلوی در خونه می شینه، یه خانومه داشته رد می شده و وای می سه به مامانم میگه شما توی این خونه زندگی می کنین؟ مامانم میگه آره. میگه بازم خونه رو کثیف میکنن، به هم میریزن؟ مامانم مات و مبهوت میمونه و خانومه هم جوی راهش رو میگیره و میره. ولی اینا تنها اتفاقای وحشتناک اون خونه نبودن. وقتی که میشستیم تو خونه، میدیدیم یهو در اتاقو میزنن، باز میکردیم میدیدیم هیچ کسی نیست. ماجرا از جایی ترسناک شد که من یه روز ظهر وسط حال خوابیده بودم که تو خواب
یه جای تاریک بودم، کاملا تاریک، ولی صدای همهمه و جیغ و داد زیاد از پشت سر می شنیدم. از شدت ترس تو خواب داشتم گریه می کردم که مامانم منو از خواب بیدار کرد و پا شدم دیدم کل صورتم خیس خیس از بس که گریه کردم. من تابستونا توی حیات می خوابیدم، ولی یه چند مدتی بود که مامانم دیگه نمی زاشت. هر چقدرم که می پرسیدم چرا، نمی گفت. یه شب جلوی پنجره توی پذیرایی خوابیده بودم که نصف شب بود، نمیدونم دقیق بگم ساعت چند، ولی میدونم که از یک شب گذشته بود. میخواستم برم دستشویی، گفته بودم که دستشویی ته حیاته. پاشدم برم که چشمم به پنجره کنارم افتاد. یه شخص یا یه موجود رو دیدم که نباید میدیدم. یه موجود کثیف با موهای بلند و فر، با یه صورت خیلی وحشتناک. الان که مینویسم هم قلبم شدیداً به تپش میفته. من وقتی این موجود با لباسای پاره پوره رو دیدم، از شدت ترسم سری برگشتم سر جام دراز کشیدم و پتورم کشیدم رو سر خودم. زیر پتو هر سوره و آیه‌ای که بلد بودم و خوندم. بعد از 10 دقیقه پتو رو از سرم کشیدم پایین که ببینم بیرون چه خبره. قلبم هم همینجوری داشت می اومد تو دهنم. ولی چشمت روز بعد نبینه. وقتی پتو رو زدم کنار، همون موجود این بار کنارم نشسته بود و داشت نگام می‌کرد. وقتی دیدم کنارمه، از شدت ترس زبونم بند اومده بود و خیلی سنگین شده بودم. اون سمتی که اون نشسته بود تو بدنم کامل بی‌حس و لمس شده بود و یه حس فلج مطلق داشتم. حتی نمیتونستم مامانمو که روبرو اون سمت پذیرای خواب بود بیدار کنم و از شدت ترس و استراب همونجا بیهوش شدم. این صحنه اونقدر برام ترسناک بود که ظرف یه هفته 10 کیلو وزن کم کردم. زیر چشمام گود افتاد و کبود شد. حال روحیم خیلی بد بود. وقتی صبح بیدار شدم و قضیه رو به مامانم گفتم، گریه کرد. و اینجا یه چیزی اضافه کنم که بعضی وقتا به دست و پای من و مامانم حنا میذاشتن. میگفتیم حتما به جایی زدیم، رنگ حنا گرفته، ولی با هیچ مواد شویندهی پاک نمیشد و به شدت هم بوی حنا میداد، در حالی که ما اصلا خودمون حنا نذاشتیم و توی خونه هم حنا نداشتیم. خلاصه که مامانم گریه کرد و گفت زهرا من نمیخواستم بگم و شما بترسین، ولی الان چند مدتیه، یعنی چند شبیه که نصف شب با صدای گریه و ناله یه زن بیدار میشم. میگم حتما تو یا خواهرتی که گریه میکنین، ولی وقتی دقت میکنم میبینم شما خوابین و صدا از حیات از زیر درخت گیلاس میاد. بعدم که میرم نگاه میکنم میبینم زیر درخت گیلاس یه خانوم با یه چادر مشکی نشسته و چادر رو تا صورتش کشیده و صورتش معلوم نیست. به دیوار تکیه داده و از ته دل داره ناله و گریه میکنه. یا بعضی وقتا میبینم جلوی در پذیرایی توی حیات نشسته و میکوبه به در و گریه میکنه. مادرم بعد از این قضیه رفت پیش یه سید تو شهرم. اون سرکتاب باز کرده بود و گفته بودن که خونه رو جادو کردن و جن و شیاطین رو توی خونه جمع کردن تا خانواده شما رو از هم بپاشن. چند ماه بعد از این قضیه مامانم بیمار شد و بعد مشخص شد که سرطان آدرنالین داره. برای اینکه متوجه بشین چی و چه نوع سرطانیه، بعد بگم که آدرنالین از هیجان و ترس زیاد توی کلیه تولید میشه و وارد خون میشه. آدرنالین توی بدن همه هست، ولی اگه در یه شخصی این میزان خیلی زیاد بشه، توی موارد خیلی نادر باعث کیست یا سرطان میشه. مامانم بعد از این بیماری یه سال پیشمون بود و بعد فوت شد. ولی چند ماه بعد از فوت مادرم، آبجیم یه عکسی رو فرستاد که داخل کف دست آبجیم انگار تتو زده بودن. تتوی یه ماه و ستاره شبیه پرچم ترکیه و پاک هم نمیشد. دقیقاً مثل لکه های حنا. بعد از چند روزم خود به خود محو شد. من 2 ماه قبل از فوت مادرم ازدواج کرده بودم و بعد از ازدواجم دیگه مزاحمت ها رو نداشتم، چیزی نمیدیدم یا حنا هم دیگه به دستم نمیذاشتن. تا اینکه یه هفته پیش دوباره شروع شد و دوباره دارن حنا میذارن. اگه دقت کنین توی دوربین محو دیده میشه، ولی به شدت بوی حنا میده. این جریان حنا رو یه بار دیگه هم داشتیم. یکی دیگه از دوستامونم یه ماجرای مشابه این تعریف کرده بود که اونم خیلی عجیب بود، ولی راستی تسلیت میگم فوت مادرتونو. و آره، من خودم هم راجع به سرطان آدرنالین نشنیده بودم، ولی بعد از اینکه تعریف کردی رفتم تحقیق کردم و دیدم که آره واقعا یه مادر خیلی خیلی نادر عجیبه که متاسفانه برای مادرت هم پیش اومده.
اسم من مبیناست و این موضوعی که میخوام تعریف کنم برمیگرده به خانواده مادری. ماجرا از اونجای شروع میشه که پدر پدر بزرگ مامانم اون زمان یکی از بزرگای روستای خودشون بوده و حسابی اسم و رسمی داشتن. در واقع یعنی این ماجرا برمیگرده به زمان خان و خان نشینی. چون گفتن کلمه پدر پدر بزرگ مادرم خیلی طولانی و سخته، من همون پدر بزرگ صداش میکنم، ولی تو بدون من منظورم کیه. خلاصه که پدر بزرگ از زن اولش 3 تا پسر و 5 تا دختر میاره، ولی زنش در اثر بیماری فوت میکنه و این پدر بزرگ عزیز هم نامردی نمیکنه و میره یه زن جوون میگیره، ازش هم 2 تا پسر و 1 دختر میاره. خانواده ما اصالتاً گیلانیان. مثل اینکه اون زمان توی مزارع کشاورزی برنج مردم یه سری آفت میفته که شبیه ملخن که برنج مردم رو میخورده و شبا فعالیت میکرده. پدر بزرگه هم بعد از سم زدایی مزرعه شبانه میره که مزرعه رو چک کنه ببینه آیا سم جواب داده یا همچنان اون آفات دارن کار خودشون رو میکنن. مزرعه پدر بزرگ از خونه خیلی فاصله داشته و وقتی پدر بزرگ میخواسته برگرده میگه من که صبح زود میخوام دوباره بیام و مزرعه رو چک کنم و دوباره سم بزنم. چه فایده که دیگه برگردم این همه مسیر چند ساعت دیگه. برای همین تصمیم میگیره که توی کلبه کوچیکی که ساخته بوده کنار مزرعهش اونجا استراحت کنه و وقتی که صبح شد دوباره چک کنه و اذان صبح بره خونه. اون شب که خواب بود صدای باز شدن در میشنوه و متوجه میشه که زن دوم همون جوونه از در کلبه میاد تو و بدون اینکه حرفی بزنه میاد کنارش میخوابه و صبح که میشه و پدر بزرگ بیدار میشه بهش میگه من دیگه میرم خونه تا تو بیای و میره. پدر بزرگ هم وقتی کارش تموم میشه برمیگرده خونه و اون روز تموم میشه. شبش دوباره همین داستان تکرار میشه و پدر بزرگ میره و موقع خواب زنش میاد پیشش و بازم پدر بزرگ هیچی نمیگه و صبح این داستان دوباره و دوباره تکرار میشه. روز بعدش وقتی میره به خونه به زنش میگه آخه چه کاریه که تو میکنی؟ خطرناک زن، شبا بیرون پر شغال و گرگ و جنه، چرا دنبال من را میفتی میای؟ زنش هم جواب میده میگه بابا چی میگی تو؟ دیشب اسم یکی از پسراشو میگه که من یادم نمیاد کدومش بود، مریض بوده و تب کرده بود و من خونه بودم، خواهرت هم حتی پیشم بود و اونم شاهده و من مگه عقلم کمه که نصف شب این همه راه و پاشم بیام تا مزرعه و فلان. اونجا میشه که پدر بزرگم شک میکنه و شب بعدی عمدن میره مزرعه، ولی با خودش یه تیزی هم میبره. حالا نمیدونم منظورش از تیزی چاقو بوده یا سوزن یا سنجاق و حالا هر چیز دیگه، و خلاصه که منتظر میمونه تا زنش بیاد. وقتی که دراز میکشه و چشماشو میبنده بازم صدای در میشنوه و وقتی مطمئن میشه که زنش اومده و پیشش خوابیده سریع اون تیزی رو فرو میکنه تو بدن اون موجود و یهو اون به اصطلاح زنش تبدیل به یه جن خیلی خوشگل که خانوم هم بوده میشه و به گفته کسایی که برام این ماجرا رو تعریف کردن مثل اینکه پدر بزرگ میگفته که زیباییش هم خیره کننده بوده، رعنا و قد بلند و خلاصه که همه چی تموم. از اون روز به بعد پدر بزرگ اون جن رو توی همون کلبه زندانی میکنه و در اون کلبه رو تخته میکنه. شنیدم که اون سالها گنج هم پیدا کرده بوده. حالا نمیدونم به کمک اون جنه بوده یا چی، ولی ثروتش زیرخاکی بوده و خبرش هم تو کل محل پیچیده بود. خلاصه که تا آخر عمرش این موجود تو اون کلبه میمونه و ظاهراً بعد از مرگ پدر بزرگ این موجود هم آزاد میشه. مثل اینکه پدر بزرگ یه روز که رفته بوده مزرعه صدای جیغ میشنوه که این صدای بهش میگه اگه آزاد بشم با کل خانوادم خاندان تو نفرین میکنیم و آهم تا 7 نسل تو آزار میده. از این موضوع سالها میگذره و تمام خاندان ما رو اگه بگیری یا هر کدومشون ازشون بپرسی که تا حالا ماجرای ماورایی و اتفاق عجیب غریب براشون پیش اومده یا نه، همشون یه حرفی برای گفتن دارن و توی بیشتر این مواردم همشون یه زن زیبارو رو دیدن که اومده پیششون. مثلا دایی خودم بارها میگه که توسط یه زنی لمس میشده و وقتی شبا میرفته بیرون اونا میومدن پیشش و به پاهاش میچسبیدن و همیشه دایم یکی از پاهاش کبود بوده و بی دلیل درد میکرده. یا مثلا یه بار زن پسرموی مامانم زمانی که شوهرش رفته بوده شب نشینی خونه فامیلاش خودش تو خونه تنها میمونه چون پسرشون مریض بوده و به شوهرش میگه تو خودت برو من پیش بچه میمونم و خانومش هم خودش یعنی اون موقع باردار بوده و نزدیکای زایمانش هم بوده. خلاصه وقتی شوهره میره یه ساعت بعدش صدای در زدن خونشون رو میشنوه و
و وقتی میره باز میکنه میبینه دو تا از خواهر شوهراشن و بهش میگفتن بیا بریم خونه ما. ما آمدیم که شما رو ببریم خونمون. اتفاقا داداشمونم پیشمونه و همه اصرار دارن که شما بیاین. از اونجایی که زنش خیلی حالش خوب نبوده و حال بچه هم خوب نبوده قبول نمیکنه و بعد از کلی اصرار خدافظی میکنه و درو میبنده. بعد از اینکه درو میبنده مثل اینکه خودش هم دلشوره گرفته بوده و میره از پنجره‌ای که به دروازه خونه دید داشته رفتن اینا رو تماشا کنه و میبینه که اون دو نفر یهو ظاهرشون عوض میشه. روی زمین دیگه راه نمیرفتن و از زمین فاصله داشتن. از طرفی مادرم وقتی بچه بوده تعریف میکنه یه شب که خوابیده بوده خواب میبینه که چند نفر اومدن جلوی در خونه دستشو گرفتن و داخل جنگل بردنش و اونجا مثل اینکه یه عروسی خیلی قشنگ بوده. پدر بزرگ خودم هم مثل اینکه یه شب داشته از شب نشینی بر میگشته که توی راه خونه از جلوی خونه داداشش که ویلایی بوده و یه حیات بزرگم داشته رد میشده و میبینه که زن داداشش 12 شب نشسته لب حوض داره ظرف میشوره در حالی که پشتش به بابا بزرگم بوده و از دور صداش میکنه که فلانی فلانی چرا الان داری ظرف میشوری تک و تنها بیرون؟ برو تو، خطرناکه. ولی هر چقدر صدا میکنه ببینه هیچ جوابی نمیاد و همچنان داره به کارش ادامه میده با اینکه فاصله ای هم نداشتن. پدر بزرگم بعد از این میترسه و سری میاد خونه. صبحش میره به داداشش اخطار میده که شبا زن و بچهشو تنها نذاره. اما خب لازم به ذکر نیست که اونم بهش میگه زنش اون شب کامل تو خونه بوده و اون کسی که اونجا دیده بوده به عنوان زن داداشش در واقع زن داداشش نیست. خود من هم توی سنین حدود 14-15 سالگی همینطوری شده بودم و تمام مدت حضور و دنبال کردن و صدا و قدم کسی رو میشنیدم و سایش رو میدیدم یا شبا پاهام رو لمس میکرد و من هر شب با چراغ موبایلم تا صبح بیدار میموندم و وقتی صبح خورشید در میومد تازه اون موقع میخوابیدم. شدیداً لاغر و کم خواب شده بودم. من حتی هیچ وقت فیلم‌های ترسناک هم نمی‌دیدم و تا الان هم علاقه‌ای به دیدنشون نداشتم که بخواد توهمات این چیزا باشه. یه شب که توی خونه پدر بزرگم توی یکی از اتاقا خواب بودم و درم بسته بود، همچنان مثل همیشه بیدار بودم. حدود ساعت 3-4 صبح بود که از زیر در دیدم چراغ هال داره روشن و خاموش میشه و صدای کلیدم میومد. مداومم هی قفل و باز میشد و صدای بدو بدو کردن کسی از راهرو به هالو میشنیدم. و اصلاً یادم نمیاد که کی قطع شد و من خوابیدم یا بیهوش شدم. فقط همینو یادمه که صبح برای خانواده تعریف کردم و همه گفتن نه ما هممون خواب بودیم. کسی نه پاشده چراغ روشن خاموش کنه، نه کلید در و باز و بسته کنه، نه بودو بودو کنه. این وضعیت تا جایی رسیده بود که مادرم هم کم کم داشت همه اینا رو میدید و پیش دانویس آشنای پدر بزرگ که سالهاست خودشو بازنشسته کرده رفتیم و بعد از اینکه برامون دانوشت خوب شدیم. اون هیچ وقت به هم نگفت که چه موجودی بوده و قصدش چی بوده. فقط به هم گفت که یه زن بود و من همیشه به مامانم میگفتم که من مطمئنم که اون یه زنه. خوشبختانه من از اون روز به بعد تا الان حالم خوبه و دیگه اتفاق ماورایی عجیبی برام نیفتاده. ولی برای خاندانمون همیشه همچنان داره اتفاقای دیگه میفته. مامان بزرگم همیشه بدنش کبود میشه و روی تنش جای نیش کون در میاد و وقتی از خواب بیدار میشه همیشه خسته و کوفته است، انگار که کتک خورده. البته اونم بعدها دعا گرفت و خوب شد. حالا قسمت‌های ترسناک ماجرا که به کنار، پدر بزرگ مامانت برای چی اون زن رو توی کلبه زندانی کرده؟ اینش بیشتر برای من عجیب بود. اوکی، بهش فکر نمی‌کنیم. مرسی که تعریف کردی، خیلی خیلی اتفاقای عجیب غریب و جالبی بودن. بریم سراغ مورد بعدی. سلام مایا، خاطره‌ای که میخوام تعریف کنم یه کمی طولانی و مفصله اما مجبورم جزئیات و کامل بگم تا بشه در نهایت تیکه‌های پازل رو کنار هم گذاشت. ما یه خانواده 4 نفره هستیم، یا بهتر بگم بودیم. من، پدر و مادرم و خواهر کوچیکترم. نمیگم خانواده‌مون بی‌نقص و بی‌درد بود، ولی اونقدری خوب بود که بهمون بشه گفت خانواده خوشبخت. اما چند سال اخیر متاسفانه اوضاع مالیمون چندان خوب نبوده و همین هم مشکلات زیادی رو برامون رقم زده. میتونم بگم از حدود 10 سال پیش، سال 93 یا 94، از اون موقع تا حالا تقریبا هیچ پیشرفتی توی زندگیمون حاصل نمیشه. درآمدمون روز به روز کمتر میشه. بابام قرارهای کاری زیادی داره ولی همشون لحظه آخر کنسل میشن. همشون.
مثلا درست روز امضای قرارداد و حتی توی محضر و دفترخونه یهو یکی زنگ میزنه و میگه طرف مرده یا پشیمون شده. تا اینکه سال 96 بابام با یه شخصی ملاقات کرد که به خودش میگفت عارف. اون یه سری کارا گفت که انجام دادیم و در قبالش پولی هم ازمون نگرفت و بعد از اون اوضاع کمی بهتر شد. همه چیز نسبتاً داشت خوب پیش میرفت. اینم بگم که اون شخص یه سری غیب‌گویی هم انجام داد. مثلا به دوست بابام گفت تو عمر کوتاهی داری و شاید تا 5 سال دیگه هم زنده نباشی و دوست بابا دقیقاً سال 1400 فوت کرد. خلاصه اوضاع مالیمون بهتر شد تا سال 99. اواسط دوران قرنطینه بود و ما وضعمون دوباره بد شده بود. ما میگفتیم خب قرنطینه است و به تبع همه کسب و کارا آسیب دیدن و همه وضعیتشون همینه. اما بعدش مسئله بزرگتری شروع شد. مادرم پاییز سال 99 یه دفعه به کل تغییر کرد. ما یه همسایه داشتیم که آرایشگر بود و من و خواهرم یه بار رفتیم آرایشگاهش تا موهامون رو کوتاه کنیم و دقیقاً همون شد مقدمه ی دوستی اون زن با مامان من. از فرداش مامانم هر روز میرفت پیش اون زن و دوستاش توی آرایشگاه و یه هفته بعد مامانم به کل دیگه یه آدم دیگه شده بود. 24 ساعته سرش تو گوشی و اینستاگرام بود. اصلاً متوجه حضور ما نبود. بد اخلاق و عصبی شده بود. جای خوابش رو جدا کرده بود و علناً کاری به کار هیچ کدوم از ما نداشت. مثلا شبا میرفت توی اتاق من میخوابید، ولی در واقع اصلاً نمیخوابید. 3 نصف شب میرفتی توی اتاق میدیدی بیداره و داره چت میکنه. 5 صبح میرفتی میدیدی هنوز بیداره. حتی توی طول روزم نمیخوابید. ما متعجب بودیم که چطور ممکنه اصلاً نخوابه و همچنان سر پا باشه. قضیه یه روز و دو روز نبود که ماها همین روند رو پیش گرفته بود. غذا نمیپخت. اگرم میپخت از روی عادت و خیلی وقتا غافل میشد و غذا میسوخت و تهدید میشد. مامانم خیلی آدم تمیزی بود قبلا. عاشق تمیزکاری بود. هر روز میرفت حموم. ولی تو اون مدت 3-4 روز یه بار با زور و اکراه میرفت حموم و اصلا هم به کثیفی خودش و خونه اهمیت نمیداد. بعد از یه مدت شبا در اتاق قفل میکرد. همش هم میگفت میخوام برم پیش دوستام. خیلی وقتها وسایلش رو جمع میکرد 2-3 روز میرفت پیش دوستاش یا میرفت جشن تولد یه دوست دیگه و یهو 2-3 روز دیگه برمیگشت. من و خواهرم احساس میکردیم که با شخص دیگه ای در ارتباطه و احتمالاً داره به بابام خیانت میکنه. ولی رفتارهای عجیبش خیلی وقتها اصلاً قابل توضیح و توجیه نبودن. خیلی بحث و دعوا را مینداخت. انگار منتظر بهونه بود تا داد و بیداد کنه و با بابام بحث کنه. هر روز و هر شب بابام هم سعی میکرد مدارا کنه. وضع مالیمون هم هی داشت بدتر و بدتر میشد و ما فکر میکردیم از اونجایی که آدم پول پرستی هم هست احتمالاً این قضیه روش اثر گذاشته. آخه مامانم عادت داره همه جا دروغای اغراق شده بگه و عقده‌ای بازی زیاد داره. همیشه هم ناسالم ترین دوستا رو پیدا میکنه. مثلا یکیشون طلاق گرفته بود و مامانم مدام میگفت خوش به حالش، پول مهریه‌اش رو گرفته و داره باهاش عشق و حال میکنه. زمستون همون سال یعنی سال 99 بود که من یه خوابی دیدم. خواب دیدم که مامانم عین اینکه شیطون توی جلدش رفته باشه داره رفتار میکنه. منم توی خواب شجاعتمو جمع کردم و دستمو کردم توی حلقش و یه چیز سیاهو از تو حلقش کشیدم بیرون. یه چیزی که یه کمیش مایع بود، یه کمیش هم یه چیز لزج و ژله‌ای‌طور بود و بقیه‌اش دود. بعد از اون مامانم یهو حالش خوب شد و گفت مرسی که نجاتم دادی. از اون روز و اون خواب این فکر افتاد تو سرم که نکنه قضیه همینه. همون شبایی که در اتاق قفل میکرد اتفاقای عجیب دیگه ای هم میافتاد. مثلا صبح میرفتیم توی اتاق و میدیدیم کل شب پنجره رو باز گذاشته بوده، اونم تو اوج سرمای زمستون و اتاق بوی وحشتناکی میداد. اول فکر کردیم چون سیگار میکشیده باز میذاشته که بو بره بیرون، ولی بوی سیگار نبود. شبیه بوی ترشیدگی شدید یا فاسد شدن شدید بود. یا گاهی یهو از اتاق میدوید بیرون و سرشو میبرد میگرفت زیر دوش. شبا بعضی وقتا صدای گریش میومد. اینم بگم که ترماسای تلفنی مشکوکی هم داشت. مثلا میرفت توی بالکن مینشست و ساعتها صحبت میکرد جوری که هیچ کسی نشنوه. چند باری فالگوش وایسادم و دیدم داره غیبت ما رو میکنه. داشت یه سری دروغ و برای کسی که اون طرف خط بود تعریف میکرد. مثلا میگفت شوهرم امروز اونقدر منو زده که نمیتونم از جام بلند شم. بچه هم همش به هم بد و بیراه میگن و ازم متنفرن. دیگه طاقت ندارم، باید از شرشون خلاص بشم.
فهمیده بودیم که برنامه‌ش اینه که طلاق بگیره و انگار منتظر فرصت بود تا یه بهونه بزرگ جور بشه. بابام هم چیزای عجیبی ازش میدید. مثلا میگفت روی مبل کنارم نشسته بود و داشت زیر لب با خودش دعوا میکرد با یه حالت پچ پچ و بعد یهو سرشو به شدت تکون میداد، انگار که یکی سرش توی گردنش باشه و بخواد اونو پس بزنه. ما تقریبا یه سال با همین وضعیت زندگی کردیم. این وسط اسباب کشی هم کردیم. وقتی اومدیم خونه جدید حالش بدترم شد. هر روز تهدید میکرد که میذارم و میرم، یه جوری ولتون میکنم و میرم که تا آخر عمرتون آه حسرت بکشین. اواخر دیگه واقعا ازش وحشت داشتم. مثلا حس میکردم میخواد یه چیزی بریزه توی غذا و مسمومم کنه. آخرم یه شب ول کرد و رفت. رفت خونه مادر و پدرش و هنوزم اونجاست. امسال میشه 3 سال که ترکمون کرده و رفته. تغییر رفتار مامانم اونقدر شدید بود که همه توی فامیل و دوست و آشنا متوجه شدن. یه بار مادر بزرگم تعریف میکرد که زنموش رفته برای مامانم سر کتاب باز کرده و اون عارف یا سید یا هر کی که بوده گفته توی یه مهمونی دوستاش توی حلقش دعا ریختن. اینو که شنیدم فوراً یاد همون خوابی افتادم که اون زمستون دیده بودم و فقط هم این آدم اینو نگفت. مامانم یه دوست دیگه داشت که اون خانومم توی این کارا بود، عرفان و مدیتیشن و این چیزا، که خب من خیلی باهاشون اوکی نیستم. و این خانوم چند ماه بعد از رفتن مادرم یه شب به من زنگ زد و گفت من همه چیزا میدونم. گفتم مامانم بهت گفته؟ گفت نه من خودم میفهمم. به هم گفت دوستای مامانت توی مهمونی یه چیزی دادن مامانت بخوره و اینجوری این بلا رو سرش آوردن و اذیتش کردن. اینو که شنیدم بیشترم تعجب کردم. حالا دیگه 2 نفر بودن که یه حرف رو داشتن میگفتن و اون حرف با خواب منم مطابقت داشت. بعد اون زنه برامون یه خاطره دیگه تعریف کرد. گفت یه بار که با مادرتون تنها بودم جلوی من زد زیر گریه و گفت حالم اصلا خوب نیست. گفت شبا که تنها توی اون اتاقم همش احساس میکنم یکی کنارمه و کلن فضا سنگینه. گفت به مادرتون گفتم چرا اینو به شوهرت و بچه هات نمیگی؟ مادرتون گفت نمیتونم، اون نمیذاره. و بعد انگار که اصلا چیزی نشده یهو اشکاشو پاک کرد و بحثو عوض کرد. ما آدمای مذهبی یا خرافاتی هم نیستیم، میتونم بگم آدمای منطقی هم هستیم، برای همین این چیزا رو اصلا جدی نگرفتیم. اما همچنان گوشه ذهنمون بود و گاهی بهش فکر میکردیم و اشاره میکردیم، مخصوصا سر ماجرای شغل بابام. بابام همیشه میگفت انگار یکی کارو زندگیمونو قفل کرده و کلیدشو انداخته دور. تا اینکه عید امسال، یعنی همین 5-6 ماه پیش، من زمانی که از دانشگاه برگشتم خونه و روزای آخر بود قبل از رفتن با خواهرم، تصمیم گرفتیم که خونه رو بگردیم. راستش ما از روی کنجکاوی راجع به دعا و تلسم و این چیزا تحقیق کرده بودیم و بعد تصمیم گرفتیم که خونه رو بگردیم ببینیم چیزی پیدا میکنیم یا نه. و بله، ما توی خونمون دعا پیدا کردیم. ما یه چیز حصیری داریم که به دیوار کنار در ورودی آویزون میکردیم، هم توی خونه قبلی و هم توی این خونه. توش قبض و کارت و تبلیغات و اشتراک رستوران و این چیزا رو میذاشتیم و از روزی که به این خونه اسباب کشی کرده بودیم اصلا کاری باهاش نداشتیم و ازش هم استفاده نمیکردیم. خواهرم میگه روز اسباب کشی هم خالیش نکردن و با همون کاغذای توش آوردنش خونه جدید. این یعنی اون دعا شاید سالها بود که اون تو توی یه وسیله خیلی دم دستی که ما ممکن بود هر لحظه هم پیداش کنیم ولی پیداش نکرده بودیم. دعا اون تو بود. یه کاغذ تا شده که توش یه سری چیزای عربی نوشته بودن و اسم و یه سری اشکال. با بابام نشستیم همشونو توی گوگل سرچ کردیم و تقریبا فهمیدیم چی به چی. توش 3 تا دعا نوشته بودن. یکی برای مامانم، یه دعای جدایی برای مامان و بابام و یه دعای مرگ برای بابام. بابام اونو برد پیش یه دعانویس. اون مردم قبلش برای بابام سر کتاب باز کرد و یه چیزایی از گذشتش گفت که همشون راست بودن و بابام هنوزم متعجبه. خلاصه گفت چند تا دعا براتون گرفتن. اولیشو 10 سال پیش گرفتن، همون سال 93 و 94 که گفتم یه اوضاعمون بد شد. گفت یه دوستی داشتین که حسادت میکرده به زندگیتون و واسه تون تلسم گرفته. دومیشو حدوداً 3 سال پیش همون آدم گرفته، چون دیده از اون بحران در اومدین و باز نتونسته تحمل کنه. گفتم که اوضاع مالیمون دوباره از سال 99 خراب شد. و در نهایت هم دعای سومی و دوست خانومت گرفته. در واقع عاشق تو بوده و میخواسته از هم جداتون کنه. گفت که یه جن وصله به خانومت و مغزشو مسموم کرده. به بابام گفت که تو اجدادت پشتتن، برای همینم هم دعاها و تلسما از پادرتون نیورده. نمیدونم بگم اینو راست میگه یا نه،
ولی توی فامیل پدری من همیشه این حرفا بوده. میگن جدمون درویش بوده و ماها دعا کرده ایم و از این حرفا. و ممکنه اوضاع خیلی بد بشه ولی به واسطه این دعا ما تهش همیشه یه جوری نجات پیدا میکنیم. و وقتی به تجربیات این سالها نگاه میکنم میبینم که شاید این حرف همچین دروغم نباشه. دعا نویسه به بابام گفتش که خونه رو بیشتر بگرد. اون تلسمو هم ممکنه پیدا کنی. و گفت که این دعا یه تیکه هم داره که بریدنش و جای دیگه یه خونه است. ما جاهای مختلف خونه رو گشتیم ولی هنوزم چیزی پیدا نکردیم. البته هنوز خیلی جاهای دیگه مونده که نگشتیم. راستش ما کاملا به این چیزا معتقد نیستیم. بابام پیش آدمای مختلفی رفت و اونا هم کمابیش همین حرفا رو تکرار کردن. ولی خب اینا به همون اندازه که ممکنه راست بگن دروغ هم میگن. فقط ما تصمیم میگیریم که قسمت‌های راستشو بشنویم. اونقدر اتفاقای اینجوری افتاده که یه قسمت از عقل سلیمم میگه باید این احتمال رو در نظر بگیری که شاید داستان همینه. اما خب همونقدر که احتمال داره که مادرم با شخص دیگری در ارتباط بوده باشه یا مواد مصرف میکرده یا حتی بیماری روحی و روانی که تقریبا مطمئنیم داره، احتمال چیزای دیگه هم میتونه باشه. راستش هر روز مدارک بیشتری از این که با شخصی ارتباط داره رو میشه و خب این احتمال اون دعا و تلسمو کمرنگ تر میکنه. بابا من معتقده که ما خودمون کسایی هستیم که باید برای زندگیمون بجنگیم و تلسما رو با دستای خودمون بشکنیم. میگه باید به خودمون ایمان داشته باشیم و ناامید نشیم. مثلا یه مسئله دیگه اینه که من و خواهرم هر دومون با یه بیماری کوچیک ژنتیکی به دنیا آمدیم و تو طول زندگیمون از دعا نویسا و عارفای زیادی شنیدیم که گفتن قبل از ازدواج پدر و مادرتون رو تلسم کردن و شماها برای همین اینطوری به دنیا آمدید. ولی خب من نمونه این بیماری رو توی اعضای دیگه خانواده‌شون هم دیدم و کاملا مشخصه که مسئله ژنتیکیه. وگرنه کی بعدش میاد باور کنه که میشه با دو تا دعا از شر بیماری راحت شد. اما خب عقل و منطق چیز دیگه ای میگن. منم ترجیح میدم به علم پزشکی و ژنتیک و اینا اعتماد کنم و اگه قرار اونقدر پول بریزم تو جیب دعانویس به جاش بریزم تو جیب دکتر. خلاصه که من و خواهرم آسیبای روحی جبران ناپذیری از اون ماجرا دیدیم. من الان با افسردگی شدید دست و پنجه نرم میکنم و این برام مثل یک کابوسه که از همه اون چیزایی که تعریف کردم وحشتناک‌تره. چقدر جمله قشنگی بود اون تیکه که گفتی اینا دروغم زیاد میگن و حرف نامربوط هم خیلی میگن، ولی ما خودمونیم که تصمیم میگیریم فقط راستاشو بشنویم. در واقع بیشتر حرفایی که فالگیرا و دعانویسا و اینا میزنن همش ثابت، همش یکیه. شما همچین رندوم برین پیششون و یه اسم الکی بهشون بدین. جدی من امتحان کردم، واقعا این کارو کردم. حالا نمیگم کی و دقیقاً چجوری، ولی یه بار همچین کاری کردم. یه اسم الکی دادم، یه مشخصات الکی از یه کسی که وجود خارجی نداره دادم و طرفم دو ثانیه بعدش گفت بله بله آره اینو دعا خوب داشت دادن، نمیدونم تلسم روشه، باید برین سر یه خروس سیاهو ببرین و فلان کنین بیسار کنین. برای همه همینو میگن، به کسی نمیگن نه تو کسی برای دعا ننوشته، به همه همینو میگن. و خب یه سری اطلاعاتی هم هست که خیلی راحت میتونن بفهمن. اینا خیلی صرافهای انسان خوبی هن، آدم های باهوشی هن. و وقتی یکی رو میبینن یا یه کوچولو از زندگیش میشنن خیلی راحت میتونن که چیزای زیادی ازش حدس بزنن. و خب یه سریاشون هم که همچین رندوم میگن اتفاقایی که برای خیلی ها میفته. مشکل توی خانوادتون هست، دعوا هست، نه تو اینا تو همه خانواده هست. و خب طرف وقتی تایید میکنه هی اونم شدتشو بیشتر میکنه. برای همینه که میگیم پیش دعانویس و اینا نرین، پیش متخصص برین. و برای مادرت هم به نظر منم میاد که یه سری بیماریایی داشته باشه. من پزشک نیستم، متخصص نیستم، روانشناس نیستم، ولی تا جایی که مطالعه کردم حالا به نظر من میاد که یه سری بیماریایی بود که لااقل بهش میخورد این علائمو داشته باشه. اگه دسترسی دارین بهش، کاش ببرینش پیش یه دکتر و ببینین درمان میشه یا نه. اگه بشه، اگه دوباره بتونین حال خودتون رو بهتر کنین، چرا که نه. به قول خودت همون پولی که میخواین بدین به دعانویس رو ببرین بدین به دکتر، لااقل کارش مطمئن تره. سلام، حسین هستم، 51 سالمه و اصفهان زندگی میکنم. خونواده ما خونواده خیلی شلوغیه. مادر بزرگ من که خیلی هم پیر بود و 93 سال عمر کرد و بهش میگفتیم ننه آقا، توی یکی از دهات قدیمی اطراف یزد توی کوهستان و جلوی دشت و بیابون وسیع زندگی میکرد.
خونه ننه آقا یه خونه بسیار قدیمی بود که همش هم تشکیل شده بود کلان از دو تا اتاق، یکی طبقه پایین و یکی بالا، یه حیاط کوچیک و دستشوی زوزنقه قدیمی و وسلام همین. یکی از اتاقا توش ننه آقام زندگی میکرد و اون اتاق بالایی که سقف و بدنش از دوده آتیش سیاه شده بود، هیزم و چند تا مرغ و خروس توش بود. تعطیلات نوروزی یا تعطیلات تابستونی با یه پیکان به اونجا، یعنی خونه ننه آقا، مسافرت میکردیم. خیلی خیلی هم ذوق داشتیم که برسیم خونه ننه آقا و فرداش بریم توی کوه یا گوسفند و بز و مرغ و خروس ببینیم، یا بریم سر چشمه و ماهیهای کوچیک و بزرگ بگیریم، یا بریم توی باغات انار رو تفریح کنیم. اینم بگم ننه آقای من با اجنه در ارتباط بود و همیشه دورش میکردیم و میگفتیم در مورد این موجودا برامون حرف بزن. ننه آقا میگفت اوایل جن عاشق داشته و وقتی عروس شده جنا از سقف بهش سنگ میزدن. سنگ به استکان و نلبکی و شیشه میخورد و اونا رو نمیشکند، اما تو سر ننه آقا که میخورد شدید دردش میومد و مادر شوهرش سرش رو تو بغلش میگرفت و بلند داد میزد به جنا، میگفت چی کارش دارین این بچه یتیمو. مادر شوهر ننه آقا مدام هم براش ذکر میگفت که این جن دست از سرش بردارن، ولی افاقه ای نمیکرد. یه روز که شوهرش رفته بوده هیزم جمع کنه و تنها بوده توی خونه، دست و پاشو میبندن، آویزونش میکنن و یه پنبه میذارن توی دهنش تا صدا نده. چطور شد و چطور نجات پیدا کرد و نمیدونم، یا یادم نیست، ماجرا مال خیلی وقت پیشه. این اجنه به ننه آقا میگفتن نمازی که ما میگیم و باید بخونی، ولی با این حال بازم هر باری که باردار میشده بچهشو میکشتن. در نهایت با هزار تا قسم و قول اجازه دادن بهش که 3 از بچه‌هاشو به دنیا بیاره. اونم در صورتی که پدر ننه آقا 10 فرزند داشته. عموش 7 و عمه‌ش هم دوباره 7 دیگه. یعنی خانواده پر جمعیتی بودن و ننه آقای من تنها کسی بود که تعداد بچه‌هاش انقدر کم بود. اما بگذاریم. ننه آقای من مرده هم میشست. خب پیرزن فقیری بود و شوهرش مرده بود و یه جورایی بالاخره باید امرار معاش می‌کرد. یعنی میخوام بگم که خیلی نترس بود. مثلا زغال سرخ سرخ که از منقل آتیش میافتاد بیرون با دست بر میداشت و دوباره مینداخت توی منقل. فکر کنم از بس دستاش پینه بسته بود داغی زغالا نمیفهمید یا کمتر میفهمید. و یه دفعه دیگه تعریف میکرد که رفته بوده دم جوی آب شبونه تا کوزه رو آب کنه و جنا به شکل اردک روی جوی آب بودن. چند تا سنگ بهشون زده دیده غیب شدن. اومده بره که یه گربه سیاه روی دوتا پاش ظاهر شده. ننه آقای بسم الله میگه و در کمال تعجب گربه با یه صدای زیر و نازکی مادر بزرگمو مسخره میکنه. اونم میگه بسم الله و دوباره دو پا دو پا تا در خونه چوبی ننه آقا پشت سرش را میفته. میگفتیم ننه آقا جنا چه شکلی هن؟ میگفت قد کوتاهی دارن، پشمالو هن و گوشای آویزون دارن، دوتا دندون مثل خرگوش دارن جلو و به راحتی از توی دیوار میتونن عبور کنن. خلاصه که از خاطرات ننه آقا بگذریم، برسیم به خاطره خودم که توی سن 5 یا 6 سالگیم اتفاق افتاده. تعطیلات عید یا تابستون بود که سوار به ماشین پیکانمون با ذوق و شوق از اصفهان به سمت خونه مادر بزرگم رفتیم. تقریبا 3 تو راه بودیم. شب رسیدیم خونه ننه آقام و اون روزا اونجا نه گاز، نه برق، نه آب لوله کشی، هیچی نبود. یه چراغ پیسوز داشت به جای لامپ روشنایی و یه دونه هم علایدین نفتی برای پخت و پز که اکثراً یا آبگوشت یا اشکنه درست میکرد. خلاصه که وقتی رسیدیم ننه آقا مثل همیشه خوشحال شد و بغلمون کرد. بعدم من با برادر بزرگم رفتیم دم چشمه ماهی بگیریم. یه زنبیل یا سبد رو میذاشتیم اون سر جو و از این سرش با چراغ قوه کوچیک پشت ماهی ها میگرفتیم که بترسن برن توی زنبیل. خلاصه که ماهی‌ها رو گرفتیم، شامو خوردیم و منم چون کوچیک بودم بغل مادرم خوابیدم. یادمه هوا اون شب مهتابی بود و نمیدونم طرفای 12 یا 1 نصف شب بود که خود به خود بیدار شدم و اون چیزی که نباید ببینم و توی چارچوب در دیدم. زیر نور مهتاب یه جن سفید که به نظرم نورانیم بود اومده بود توی چارچوب و زل زده بود یه راست توی چشمای من. قد متوسطی داشت و دقیقاً همون جوری که ننه آقا توصیف کرده بود، گوشای آویزون دراز، یک کمی پوزه و دست و پاهای لاغر شبیه گوسفند داشت. اما من ندیدم که سم داشته باشه یا لااقل همچین چیزی رو یادم نیست. ولی به هر حال
دقیقا همه این چیزایی که مادر بزرگم تعریف کرده بود و تونستم با چشم خودمم ببینم. توی این داستانای ماورایی کلن به نظرم اونایی که خیلی قدیمی ترن یا مال قسمتهای روستایی هن، جاهایی که کمتر تکنولوژی وجود داره، همیشه خیلی ترسناک تره، چون که آدم اونجور جاها بیشترم انتظار داره که همچین چیزایی رو ببینه یا ازش بشنوه. به هر حال که خیلی داستان جالب بود و مرسی که برامون تعریفش کردیم. بریم سراغ مورد بعدی. بچه یه دیگه خاطره صوتی گوش بدیم، یکی من صدام استراحت کنه، بعدش برگردیم دوباره بقیهشون رو خودم براتون میخونم. من آلمان زندگی میکنم، تقریبا 15 ساله که با مادرم مهاجرت کردم آلمان. مادر من وقتی اومدن آلمان ازدواج مجدد داشتن، من با ایشون زندگی میکردم و خب یه تایمی وقتی دیگه حالا سنم بعد 25-26 رسید، تصمیم گرفتم مستقل بشم، تا اینکه یکی از دوستان من هم برای دانشگاه اقدام کردن و اومدن به سمت آلمان و زمانی که ایشون کاراش درست شد برای اومدن، تصمیم گرفتیم که یه جای رو با هم اجاره کنیم که هم من تنها نباشم، هم ایشونم تازه داره میرسه اینجا تنها نباشه، حالا تا جا بیفتن تا بتونن مستقل شن و اینا. اما خب وقتی که ایشون رسیدن اولش اینجا، جایی که خود من داشتم جای یک نفر آدم بود و فضاش برای دو نفر آدم کافی نبود، برای همین سعی کردیم که یک جای بزرگتری رو تهیه کنیم و من به همین صابخونه خودم، چون ایشون خیلی جا داشت اینجا، خیلی خونه های زیادی داشت، زمانی که من به این صابخونم گفتم، حالا از شانس خوب ما بود، یعنی فکر میکردیم که شانس خوبمون هست، ایشون به من گفتش که تو مرکز شهر یه خونه هستش بزرگ خوبه و خب به ما وقت داد که این خونه رو ببینیم. نکته اول تعجب آورش که خب ما فکر میکردیم که خب این چون تو مرکز شهر هستش قطعا هزینه خیلی بالایی داره، اما خب قبول کردیم بریم خونه رو ببینیم. زمانی که روز بازدید از منزل شد، دقیقا بهترین جای شهر من بودش، واقعا خونه بزرگی بود و خب ما انتظار داشتیم که یک هزینه بسیار بالایی رو با توجه به موقعیتش به ما بده، اما خب قیمتی که به ما گفت خیلی تعجب کننده بود، چون قیمتی که ایشون برای این خونه گفت قیمتی بود که شما برای یک خونه اطراف شهر با حجم کوچیکتر میتونستید اجاره کنید. ما اون زمان فکر میکردیم که خب خیلی خوششانس هستیم و شاید زرنگ بودیم و خوششانس بودیم که چنین موقعیتی به دستمون رسیده. اما اینم بگم روز اول که من وارد این خونه شدم حس خوبی نداشتم خیلی بهش، اما خب دیگه وقتی که دیدم دوست من و مادر من حالا نظرشون مثبت بود، دیگه گفتم شاید حالا بر دلیلی به خاطر تازه بودن این خونه یا جا به جایی حس به دست اومده و بعدن درست میشه. مستاجر قبلی هم که بود خیلی به شدت حالا اصرار داشتش که ما کی میایم این خونه رو بگیریم و کی سریعتر میتونیم بیایم و این خونه خوبه و ازش تعریف میکرد و اینا. برای همین دیگه ما این خونه رو پذیرفتیم و قرارداد رو نوشتیم. از روزی که اومدیم این خونه رو تحویل بگیرم، من وقتی اومدم بالا دیدم که این خانم فقط با 4 تا جعبه داره میره و تقریبا 70-80% وسایل خونه‌شو گذاشته بود، وسایل مهم و نبرده بود، وسایل هم کهنه نبود خیلی و خودشون ادعا میکردن که یک سال پیش این وسایل رو عوض کردن، وسایل خونه و این وسایل مالی یک سال پیشه. روزی که من و دوستم هر دو پامون رو توی این خونه گذاشتیم، داشتم یک جا کار میکردم و همینطور تصمیم داشتم که یک دوره 6 ماهه تا یک ساله رو بگذرونم و یک مدرک اضافه تری بگیرم که به هر صورت تو موقعیت کاریم و زندگیم بتونه پیشرفت برای من ایجاد کنه. وضعیت زندگیمون، یک زندگی و سلامتیمون یه چیز نرمال و استانداردی بود، اما بر اثر مرور زمان یه سری اتفاقهایی رو تجربه کردیم که خب اول فکر میکردیم که شاید این اتفاقها طبیعی هستن و یا ما خیلی داریم سخت میگیریم. یک سری
صداها رو مثلا وقتی توی تو تا خواب بودیم میشنیدیم از توی حال، که خب میگفتیم شاید چوبهای مثلا خونه فرسوده هستش. زمانی که توی حال بودیم صداهای رو توی اتاق خواب میشنیدیم، میگفتیم خب شاید به خاطر حالا مثلا فرسودگی و ساختار این خونه که چوبی هستش این صداها رو تولید میکنه. اوایل در همین حد کوچیک بود، رفته به رفته خیلی بدتر و بدتر و بدتر شد همه چیز، و کم کم زمانی که میخوابیدم همون حالتی که بهش میگیم بختک، انگار بختک روم هستش، تقریبا از هفتهی که هفت روزه 4 شبش رو این حالت بهم دست میداد. نمیتونستم تکون بخورم و شروع به جیغ و داد میکردم. مدام این اتفاق برای من میافتاد. من توی یکی از سفرهایی که به ایران داشتم به یکی از دوستانم که داشتم این موضوع رو میگفتم، ایشون به من گفتش که خب من یک آشنایی دارم، دانویسی چیزی بود، گفتش که من برات یک حالا چیزی رو تهیه میکنم بهت میدم اینو ببر آلمان، مثلا بهت میگم چیکار کن دیگه این اتفاقا برات نمیفته. من خودم به سوپرنچرال و این چیزها به شدت اعتقاد دارم، اما چطور بهتون بگم، من ویچ رو اعتقاد دارم اما دعانویس رو اعتقاد ندارم، و من همینو به دوستم هم گفتم، اما ایشون گفت نه خود تو دوست نداری نیا و اینا، من خودم برات انجام میدم، نمیخواد بیای من خودم میرم میبینم، حالا اشکالی که نداره، ضرر که نمیکنی این کارو بکن. به من زنگ زدن اونجا که بودن، گفتن میگه که چون تو با دوستت زندگی میکنی و مادرت هم میاد اونجا، باید هر سه تون حالا اون چیزی که میگه رو داشته باشین انجام بدید. یه چیزیشون به من دادن، کاسه آهنی بود، مسی بود، خاطرم نیست. اون دانویس گفته بود که توی اتاق خواب این خونه یه مشکلی هستش و تمام افرادی که توی اون خونه رفت و آمد میکنن حتی ساکن نیستن هم میتونه تحت تاثیر خودش قرار بده و بعدن دچار مثلا مشکلات هم تو زندگی هم تو سلامت بشن. به هممون گفته بودش که مثلا تا 7 شب بعد بریم داخل اتاق، داخل مثلا اون ظرف مسی مانن این دعا رو مثلا آتیش بزنیم و بعد خاکسترش رو بندازیم توی آب و بره. شب هفتم که ما این کارو کردیم و شد شب نهم، صبحش من با یک سردرد بسیار بدی از خواب پشدم، بسیار بسیار بد، که اصلا نمیتونم براتون ترسیمش کنم. این سردرد اصلا سردرد نبود، چون واقعا احساس کردم مغزم داره از داخل متلاشی میشه. و اون روز خب گفتم گذریه، تموم میشه، میره حتما، یه سردردیه. روز بعد، روز بعد و روز بعدش همینطور ادامه داشت، مثلا میومد 2-3 ساعت میرفت، دوباره میومد، در روز 1-3 بار این اتفاق میفته و این سردرد بسیار بد بود که واقعا احساس کردم شاید اتفاقی توی مغزم افتاده. من رفتم بیمارستان، 1 ماه داخل بیمارستان بستری بودم، نمیفهمیدن این سردرد چرا داره اتفاق میفته، آزمایش میکردن، هم و اقسام آزمایش ها رو، همه چی درست بود، یعنی در خون من چیزی مشکل نبود، در امارای من هیچ چیزی مشکل نبود، همه چیز درست بود، اما مثلا رگهای مغز من زده بود، از سر من بیرون قابل دیدن بود و جوابی نداشتن که چرا داره این اتفاق میفته. گفتن درمانی نداره، شما باید از اکسیژن، کپسول اکسیژن وقتی این اتفاق میفته تو خونه داشته باشی استفاده کنی و یه سری داروهایی که حالا تا حدی بتونه تایم این رو کمتر کنه. دیگه خونه من پر شد پر از کپسول های اکسیژن، سردرد هایی که می گرفتم، و این باعث شد که من اون دوره رو نتونستم انجام بدم و رفته رفته دیگه کار هم نتونستم بکنم. نشستم توی خونه تقریبا از سال 2019 تا به الان، کارم از بین رفت، تحصیلم از بین رفت، من خونه نشین شدم، یعنی از خواب که پا میشم روی مبل هستم، مبل حال، منتظر هستم تا این سردردهای وحشتناک بیاد و تموم شه بره. مادرم هم دقیقاً 1 ماه بعدش فشار خونش میرسید به 20-22، دوباره میشد 18-22، بیشتر از 1 سال هر ماه شاید هفته 1 بار
الا دو بار آمبولانس باید زنگ میزدیم ایشونو میبرد بیمارستان و همین اتفاق برای مادرم افتاد و نمیدونستن که چرا ایشون فشار خونش میره بالا. بهشون قرص فشار خون میدادن، قرص قلب میدادن، اما هیچ اثری نداشت و اصلا ایشون نشسته بودی و فشارش میرفت بالا، ایشون خابیده بودی و فشارش میرفت بالا، ایشون هم نتونست دیگه کار کنه، نشست خونه. این داستان یک سال ادامه داشتن، نفهمیدن ماجرا چی هستش. هی فشارشون میره بالا، هی ما بعد زنگ میزنیم به اورژانس، هی بعد زنگ میزنیم به اورژانس. دو سال بعد شد، سه سال همینطور، یعنی تا 6 ماه پیش این موضوع ادامه داشت که حالا بهتون میگم چی شد داستان مادرم. میگفتن تو داری قرص فشار خون میخوری و کسی که قرص فشار خون میخوره دیگه نباید فشارش بره بالا، آخه چرا باید فشارت بره بالا؟ تمام آزمایش های مادرم هیچی نشون نمیداد. من 10 بار مردم و زنده شدم به خاطر مادرم. هر بار که من مامانم زنگ میزد به من میگفت فشارم رفته بالا خودتو برسون و من به آمبولانس زنگ میزدم، 10 بار توی مسیر میمردم و زنده میشدم. و دوستم آسمش به شدت عود کرد، کاهش وزن بسیار شدیدی پیدا کرد، شکم دردهای شدیدی که ایشون هم هر آمبولانس می بردش هر 2-3 ماه بار نمی فهمیدن داستانش چیه، افسردگی شدید گرفتن ایشون، بیحالی شدید. و ما هممون همینطور هستیم، یعنی من حتی اگه 12 ساعت بخوابم صبح که پا میشم سرم گیجه و هیچ انرژی ندارم. مادرم همینطور، دوستم همینطور. متوجه شدم که صاحب خونه من هیچ وقت پاشو نمیذاره داخل این خونه. یعنی یه تایمی بود، یه زمانی اتفاقی توی خونه افتاده بود و من باید بهشون نشون میدادم، در مورد شوفاژ خونه بود. هرچی بهشون گفتم بیا تو، گفت من نمیام به اون کسی که حالا سری دار هستش برای این خونه، میگم اون بیاد نگاه کنه. و بهشون من میگفتم شما در خونه من چرا نمیای تو، بیا تو، من به شما گفت نه من نمیام توی خونه. خب من یه خورده شک کردم، چرا کلن فضای این خونه ای که من زندگی میکنم اگه شما بیاین ببینینش فضای خیلی مردهیه، یعنی تمام آدم هایی که توی این خونه هستن انگار یک مش غم دارن و همه مریضن، همه. هیچکی پاشو توی خونه من نمیذاره. یکی از دوستانمون یک بار اومد توی این خونه و رفت دیگه برنگشت و گفت من نمیام، بامو نمیذارم توی این خونه، حس خیلی بدی داره این خونه. یک همسایه هستش اینجا، خیلی قدیمی هستش، ایشون 75 سالشه، حالا طبق گفته که خودشون میگه 20 سالش بوده اومده توی این خونه و تا الان همینجا هستش. من از ایشون سوال کردم در مورد خونه‌ای که الان خودم داخلش هستم، گفتم میتونم بپرسم که قبلی‌های من توی این خونه کیا بودن و چی شدن؟ و چیزی که من شنیدم خیلی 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 عجیب بود. قبلی من که همین خانمی بودن که با برادرش زندگی میکردن که برادرشون میره ترکیه به خانوادهشون سر بزنه که تصادف میکنن و میرن توی کما و خب خواهرشون هم برمیگرده ترکیه. قبل اینها یه خانم آمریکایی با 2 تا بچه‌هاشون بودن اینجا. میگه بچه کوچیکشون میره اون بالا و بعد میخواد که بیاد پایین، پاش لیز میخوره، سر میخوره، پرت میشه پایین و مغزشون آسیب بدی میبینه و یه مشکل ذهنی و فکری پیدا میکنن بچه. قبل از اونها یک پیرمرد و پیرزن اینجا زندگی میکردن که پیرمرد سکته مغزی میکنه و پیرزن هم بعد از اینکه این اتفاق افتاد برای مرده، یه هفته بعدش این خانم هم فوت کرد که حالا مثلا ما از این ور از اون ور و اقوامش و اینا مثلا وقتی منم وسایل جمع کنن از این خونه بران یا پرسیدیم، گفتن که مسمومیت دارایی بودی که خود این مردم میگفت به نظر من اون خانم با قرص خود کرده. و من متوجه شدم هر کسی که توی این خونه آمده حداقل یک تلفاتی داشته و تارگت هر شخصی هم مغزش بوده. چون یه چیزی را من بهتون بگم، من زمانی که اسباب کشی کردم اومدم توی این خونه، تقریبا 1 ماه بعدش با مادرم اومدیم ایران، من پامو گذاشتم ایران، یک شب با برادرم اینا بیرون داشتیم با مادرم راه می رفتیم، من پام گرفت به یه
سنگی و با سر خوردم روی اون سنگ. عینک تو صورتم شکست، اما چون شیشم پلاستیکی بود شانس آوردم که عینک توی چشم بود و این مانع شد که خدا نکرده بینایی ما از دست بدم. اما بالای چشمم از ابرو به بالا سمت چپم شکاف بسیار بزرگی خورد و خونریزی شدیدی کردم. وقتی همه اینا رو چیدم دیدم که من هم از ناحیه سر الان مشکل پیدا کردم. چیزی که من از یکی از دوستانم که تو آمریکا هست وقتی بشیم داستان رو مطرح کردم، حالا ایشون یک شخصی که حالا تقریبا ویچ بودن رو مثلا میدونست، وقتی با ایشون مطرح کرد، اون فرد به ایشون گفته بود که بزرگترین اشتباه ایشون این بودش که حالا هر چی که به ایشون دادن توی اون خونه انجام بده، وقتی که اون فردی که حالا این چیزا رو گفته ایشون انجام بده از سر ناآگاهی و ندونسته، بدونه که بدونه چیزی که توی اون خونه است چیه، بده، خوبه، قدرتش چقدره، چقدر میتونه آسیب بزنه، به ایشون یه چیزی داده و به ایشون گفته برو این کار رو توی اون خونه انجام بده و ایشون با انجام دادن این کار نه تنها چیزی که توی اون خونه بوده رو برطرف نکرده، بلکه خشم چیز یا چیزهایی که توی اون خونه بوده رو با این کارش بیشتر کرده و برای همین الان به مرحله انتقام رسیده. نکته جالبش هم اگه بخوام بهتون بگم، من لحظه ای که در مورد جا به جایی صحبت کنم، یک بلای سر خودم و یا دوستم و یا مادرم میاد. برای همین یک جایی گیر کردم که من حتی نمیتونم جامو عوض کنم، چون ممکنه شما این سوال بپرسید خب چرا نمیری از اونجا؟ نمیتونم برم، به خاطر اینکه لحظه ای که حرف جا به جایی بزنم اتفاق بدی میفته. تقریبا 3 ماه پیش من دوباره ایران بودم، به محضی که اومدم ایران حال من انقدر بد شد، ظرف 4 روز مجبور شدم برگردم آلمان برم داخل بیمارستان و یهو به من گفتن که من دچار سرطان غدد لنفاوی ریه شدم. من نه اصلا تا به الان مشکل ریه داشتم و نه آس داشتم و نه هیچی، من اصلا چنین مشکلی رو نشتم. یعنی آخرین بار 1 سال پیش چکاپ کلی رفتم، ریه و قلب و اینا رو چک کنم، همه چی موکه بود و حتی دکترها نمیدونن برای چی من تبدیل به سرطان ریه شدم غدد لنفاوی. من دوربین توی این خونه گذاشتم و چند تا ویدیو هم گرفتم از چند تا از وقایع. حالا اگه بیشتر خواستید میگم، اگه هر موردی یا هر سوالی رو داشتید بیشتر براتون توضیح میدم. اما من توی این خونه گیر کردم، از این خونه نمیتونم برم، خودم دارم نابود میشم. میدونم این خونه میکشه، یعنی این خونه بلاهای بد و کشنده سر آدمهایی که میاد میاره، حداقل یک نفر رو میخواد، یعنی هر خانواده‌ای که وارد بشه یک نفر رو باید بگیره. حالا اینم بهتون بگم که چند وقت پیش چون برای من جالب بود که بدونم این موضوع رو، وقتی با صاحبخونم صحبت کردم که در مورد این خانومی که توی ترکیه هست اطلاع دارن، چون خیلی با هم رفیق بودن، حالا برادرشو که پرسیدم برادرش فوت کرده بودن، با یکی از این کانال‌های خارجی که داکیومنتری درست میکنن توی انگلیس بودن مکاتبه کردم و حالا خیلی صحبت کردیم و با همینایشون یه سفری که آلمان داشت یه سر کوچیکی اومد تو خونه من زد و ایشون به من برگشت گفتش که توی این خونه از چیز خیلی قویه، هیچ چیز و هیچ کسی چیزی که داخل این خونه هست رو نمیتونه از بین ببره. زمانی که شما بخوای مقابله کنی با این چیز خودت از بین میری. بچه این دوستمون توی ویسش گفته بود که اگه میتونم راهنماییشون کنم و اینکه چیکار کنن و اینا، من همونجا جواب دادم توی تلگرام از طریق ناشناس فرستاده بود، ولی خب وقتی جواب دادم دیدم که ناشناسش بسته است و نمیتونم من بهش دسترسی پیدا کنم. برای همین اینجا دوباره توضیح میدم، شما هم اگه اطلاعات بیشتری دارین توی کامنت ها بنویسین که استفاده کنن. ببین نکته که اینجا هست اینه که این خیلی اتفاق بزرگ و مهمیه که به خاطرش بری سراغ یه یوتیوبر یا یه کسی که هیچ تخصصی نداره، فرق نداره هر کی، باید حتما بری سراغ یه متخصص و نه حتما هم متخصص ماورایی. داری میگی به ویچکرافت اعتقاد داری، من خودم به عنوان یه ویچ بهت میگم، توی ویچکرافت اولین و بزرگترین اصلی که داریم اینه که حتما تمام عوامل جانبی رو حتما دونه دونه چک کنی، ببینی اتفاق غیر ماورایی اونجا ممکنه افتاده باشه یا نه.
اگه همه اینا چک شد تازه بعدش بری سراغ این که آیا میتونه احتمالی باشه تصادفی پیش اومده باشه و اینا، بعدش تازه قدم برداری، اونم در صورتی که اعتقاد داشته باشی، که حالا کاری ندارم خیلی اعتقاد دارن خیلی ها ندارن، ولی این اتفاق خیلی خیلی گفتم مهمتر از چیزیه که بخوای پشت گوش بندازی و همجوری صرفا هم بگی خب ماورای یه دیگه کاری از دستم بر نمیاد. من خودم متخصص نیستم ولی تا جایی که میدونم یه سری گازا و یه سری ترکیبای عالی هست که توی خونه ها، مخصوصا اتفاقا توی خونه های اروپایی، تو همون آلمان و اینا، توی خونه های قدیمی ترم بیشتر استفاده میشه، که اگه بهش رسیدگی نشه و اگه توی فضای اونجا باشه باعث میشه که دقیقا همین بیماریایی که گفتی تک تکشون به وجود بیاد. پیشنهاد میکنم بری سراغ یه نوع متخصص، کسایی که میان اینا رو بررسی میکنن توی خونه. مثلا چند تا گاز هست که حتما باید چک بشه، مثلا رادونا هستن، فرمالدهیدا هستن، مونوکسید کربن هست، یه سری قارچ‌های سمی هستن که اینا هاگشون که پخش میشه توی خونه دقیقا باعث همین مشکلات میشه. بازم میگم اون کسی که متخصصه قطعا خیلی بیشتر میدونه و خودش میاد اونجا میدونه که چه چیزی رو باید اندازه بگیره، چی رو چک کنه چی رو نکنه، ولی حتما این کارو بکن. توی مرحله بعدی میگی نمیتونم از خونه جابجا بشم و اینا، وقتی داری میبینی اینقدر داره روی سلامتی تاثیر میذاره دیگه واقعا باید جابجا بشی. اگه شرایطش نیست، اگه میدونی که نمیشه، هم باید خود اون فضا رو درستش کنی. من همیشه گفتم هر کسی هر جوری که دوست داره میتونه فکر کنه، آزاد، هر اعتقادی داشته باشه، هیچ کسی هم نمیتونه هیچ حرفی بزنه راجبش، ولی وقتی پای جون و سلامتی آدم در میون باشه دیگه واقعا این چیزا شوخی بردار نیست. در نهایتش هم اگه نظر منو میخوای و اینو فرستادی که من نظر شخصیمو بدم، نظر من اینه توی اتفاقای اینجوری کاری نداره اصلا ماورای غیر ماورای هرچی، باید برین سراغ یه آدمی که واقعا متخصصه تو این کار، نه اینه که میان توی خونه نمیدونم جن میکشن بیرون، چیز میندازن، داد میزنن، هر مدلیش، حالا چه مذهبیش چه غیر مذهبیش، مثلا همین جنگیرای ترک که خیلی هم ویدیوهاشون هم معروف شده این بر اون بر، میان توی خونه های ملت مهم سن داد و بیداد میکنن، سعی میکنن جنا رو بیرون کنن. نه، این کارا رو نکنین. تازه تو همون زمینه ماوراییش هم از همون دید ویچکرافتیش هم میگن هر چی به این چیزا اهمیت بیشتری بدی، هر چی بیشتر بهش فکر کنی بدتر میشه، چون در نهایت اون قدرت ذهن شماست که باعث همه اتفاقای دور و برتون میشه. همین، امیدوارم که هرچه سریعتر هم حالتون خوب بشه و همه این مشکلات رفع بشه. مرسی که این داستان رو برامون تعریف کردی، واقعا وحشتناک بود. سلام مایا، این داستانی که میخوام برات تعریف کنم برای مامانم اتفاق افتاده. مادر من 20 سالش بود که با بابام ازدواج کرد. از همون موقع هم میرفت کلاس نقاشی و عاشق نقاشی کردن بود. مامانم همیشه از استاد نقاشیش میترسید و به هم میگفت استادم هم خودش هم نقاشیاش ترسناک و مرموز بودن. خلاصه که مامانم یه روزی توی خارج از تایم کلاسشون میره اونجا که تابلوی نقاشیشو تحویل بگیره. این کلاس توی گاراژ خونه استاد بوده و وقتی مامانم میره اونجا متوجه یه داد و فریادایی میشه. دم در گاراژ هر چی در میزنه درو باز نمیکنن، تا اینکه میره دم در خونهشون در میزنه و باز هم درو براش باز نمیکنن. مامانم یه لحظه میره سمت ماشین که میبینه یه خانوم از پنجره سرشو بیرون آورده و میگه همه درو قفلن، از اینجا برین، اون اینجا نیست. خلاصه که مامانم میره و بعد از اونم دیگه هیچ وقت نمیره سر کلاس. استادش چندین بار بهش زنگ میزنه و مامانم دیگه کلن نمیره اون سمتا، ولی استاد ولکن مامانم نبود. ما توی مشهد زندگی میکنیم و اینجا شهر خیلی بزرگی نیست، آدمای آشنا هم زود پیدا میشن. مامان من از وقتی که دیگه کلاس نرفت اون استادو هر جایی که میرفت میدیدش، تا اینکه چند وقت بعد یهو این استاد غیبش زد و دیگه مامانم هیچ جایی ندیدش، تا اینکه چند وقت بعد از اون رفت شمال و دقیقاً اون استاد همونجا بود، توی خیابون دوباره دیدتش که گفت باشه شاید اومده مسافرت، چیز خیلی عجیبی نیست. ولی چند وقت بعد از اون مامانم این بار رفته بود ارمنستان و حتی اونجا چندین بار توی پاساژهای مختلفش هم همین استاد رو دیده. حتی خود منم تا حالا 5 بار توی جاهای مختلف دیدمش
و واقعا آدم ترسناک و بیروحیه. من هر وقتی که این استادا دیدم موهای تنم سیخ شده و یه احساس سردی بهم دست داده، چون کلنم یه جور عجیبی را میره، انگار مثل زامبیا که کج و کله حرکت میکنن اونجوری. مامانم میگه از زمانی که میشناستش، یعنی از همون 20 سالگیش تا الان، کوچکترین تغییری نکرده، انگار که این آدم اصلا پیر نمیشه. خلاصه فقط اینو میدونم که مامانم ازش میترسه و معتقده که اون استاد هرچی که هست آدم نیست. عزیزم امیدوارم که آدم نباشه، چون اگه آدم باشه یعنی استاکره و این خیلی خیلی ترسناک تره. اینکه همه جای ایران و خارج و کل کره زمین این آدم دنبال مامانته و هر جایی که میره اونو میبینه، این خیلی ترسناکه اگه آدم باشه. پس بیاین امیدوار باشیم که آدم نیست. بچه ها من در حال حاضر نگاه کردم و دیدم که 4 ساعت و نیمه دارم ضبط میکنم. نمیدونم چه میزانی از این قراره بعد از کاتا و ادیت نهایی و اینا باقی بمونه، ولی فکر میکنم یه ویدیوی خیلی طولانی بشه و هم دیگه صدام کشش نداره، هم کمردرد گرفتم و اینا، دیگه خیلی واقعا نمیتونم ادامش بدم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین. خاطره ها یکی از اون یکی جالب تر و عجیب تر بودن و مرسی از همه کسایی که خاطرهشون رو فرستاده بودن. بقیه شون هم به نوبت توی قسمت های بعدی میاد و شما هم اگه دوست دارین که خاطرتون توی قسمت های بعدی باشه، میتونین از طریق اینستاگرام یا کامنت های همین ویدیو یا تلگرام از طریق ناشناس برام بفرستین. فرق نداره، هر کدوم که براتون راحت تر، آدرسش اینجا هست، توی دیسکریپشن ویدیو هم هست. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین. لایکتون نره. خیلی دوستتون دارم. خدافظ.